ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон назоратон мегардонем. 27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ноҳияи Шуғнон ташриф оварданд. 27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ноҳияи Шуғнон ташриф оварданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сокинони сарбаланду меҳмоннавози ноҳияи Шуғнон бо самимияти хоса, рӯҳияи идона ва меҳри беандоза истиқбол гирифтанд. хуш омадӣ ба Шуғнон эй пешвои миллат, дар ҷодаи сиёсат эй раҳкушои миллат, аз мақдамат шукуфад ҳар лаҳзаи зиндагонӣ, ҳар лаҳза гул намояд бахту бақои миллат. бо ту дуои миллат то хонаи худо рафт, бо ту баланд гардид дасти дуои миллат. имрӯз мақдами туст بالای دیده ما ای شاه سوار میدان ای راهنمای ملت. خوش آمدی عزیزا، باز آمدی و باز آ، شغنان در انتظارت ای پیشوای ملت. خوش آمدی عزیزا، باز آمدی و باز آ، شغنان در انتظارت ای پیشوای ملت. خوش آمدید پیشوای معظم ملت. барои пазироии меҳмони олиқадр аҳли санъат як барномаи рангини фарҳангӣ дар сатҳи баланд пешниҳод намуданд.
این روز تاریخی است. اگر وحدت نمیشید ما به این روزا نمیرسیدیم و این تنتنه هم نبود. احسان به شما و کلی مردم تاجیکستان که این سیاست را دستگیری کردند و دریای جایگه ما به صلح و امانی رسیدیم. وحدت ملی را پابرجا کردیم. ملت تاجیک را سرجم نمودیم. اکنون وطن خود را آباد کرده ایستادیم، بنیاد کرده ایستادیم، ساخته ایستادیم. این جایی که ما شما قرار داریم، در اینجا با 10 جای کاری برای مردم ناحیه شغنان از محصولات های وطنی خود همین ناحیه کار کرده با هم تامین میکنن، مردم هم صادرات میکنن. این باعث افتخار است. همین خیلی کم آهسته می شود وطن آباد. مرکز ناحیه در شهر خاروق قرار داشت. ما نمیدونستیم که شهر خاروق در کجاست، مرکز ناحیه شغنان در کجاست. امروز حالا که این چیز برای ما شما چه زیبا است. فقط کار کردن مونده کار، خواندن مونده کار است، کسب هنر از خود کردن مونده کار، زندگی رو پیش بریم، وطن ما رو آباد کنیم. مخصوصا نوسان و جوانان باز تاکید میکنم که خانه صاحب کسب و هنر شوید. آنچه که ما کردیم برای شما است. آینده تاجیکستان در دست شما بشه. شما باید ادامه دهید، بنیاد کنید، آباد کنید، شایبی کنید. این وطن ما شما، این خانه ما شما. ما وظیفه داریم که هم صاحبی کنیم، هم بنیاد کنیم، هم سازیم. نه تنها برای خودمان، برای نسل‌های آینده، برای فرزندان، نوه‌ها، ابیرها، یا ملک آباد میراث داریم. آهسته قدم با قدم می شود یک تاجیکستان متمدن آباد پیشرفته. در یگان گوشه کنار مملکت ما کلانسالا مخصوصا بانوا اینقدر ذوق به زندگی، ذوق به صنعت، فرهنگ ندارند چگونه که در ولایت مختار کوهستان بدخشان است. با شما یک جهان تشکر برای پیشوازگیری صمیمیتان، سلامتی، خوشبختی، عمر دراز، هرچی آرزوی امیدی که در همین دل نیتان است خدای تعالی نصیبتان گرداند. سلامت باشید. در ناحیه شغنان با استقبال جشن وحدت ملی و 35مین سالگرد استقلال دولتی کشور تدبیرهای زیادی آبادانی عملی گردیده روند سازندگی‌ها وسعت تازه کسب می‌کند. امروز سیمای ناحیه شغنان با قامت افروختن انشاءات خوش‌طرح و زمانوی کلاً تغییر یافته است. با قدوم فیضبار پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کارهای آبادانی و سازندگی وسعت بیشتر می‌گیرند. 27 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи шуғнон ба фаъолияти корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди барги шоҳтут оғоз бахшиданд. корхона аз рӯи самти фаъолият дар вилоят ва ноҳия аввалин буда иқтидори истеҳсолии он дар як сол то 90 тонна маҳсулоти тайёр аст. 27 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи шуғнон ба фаъолияти корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди барги шоҳтут оғоз бахшиданд. корхонаи барги шоҳтут дар доираи дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат ва шароити мусоид барои тақвияти рушди истеҳсолоти ватанӣ, таъсиси ҷойҳои кории нав ва таъмини бозору содироти маҳсулот аз ҷониби соҳибкори ватандӯст моҳпарӣ Саид Ҳасанова бунёд шудааст. ما مسئولین کارخانه و صاحبکاران ساحه با تکیه به دستگیری و غمخواری های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان و دستور هدایت های جناب عالی فعالیت کارخانه را طبق طلبات معاصر به راه مانده با مهنت صافدلانه و صادقانه در پیشرفت و شکوفایی وطن محبوبمان تاجیکستان صاحب استقلال سهم ارزنده خود را می‌گذاریم. ضمن شناسایی به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که انشاءات نوی صنعتی دارای 3 خط استحصالی بوده در آن 3 نمودی محصولات از قبیل چای از برگ توت و علف‌های شفابخش
آمیخته توت، زردآلو، گندم، دانه‌های زردآلو و بادام تلخ در شکل کوفته شده با بسته‌بندی موثر و شیرینی از توت با رعایت استانداردهای وطنی و جهانی برآورده می شود. تجهیزات استحصالی کارخانه نسل نو بوده، آن در اساس توجه به بخش خصوصی و جاری گردیدن امتیازهای اندازه‌ای گمرکی از دولت‌های پیشرفته جهان آورده شده است. در سمت صنعت‌کنانی با صورت کشور افتتاح کارخانه نوی صنعتی برگ شاهتوت را همچون اقدام مهم و عملی در سمت تطبیق هدف‌های استراتژی رشد اقتصادی ملی مخصوصاً صنعت‌کنانی با سرعت سعی و تلاش به خرج داده ایستاده‌ایم. این کارخانه با جاری نمودن تکنولوژی‌های معاصر و استفاده اشیاء خام محلی برگ شاهتوت و استحصال محصولات رقابت‌پذیر مشغول خواهد بود که با بلند برداشتن اقتدار صادراتی کشور، تأسیس جای‌های نوی کاری و بهبودی سطح زندگی مردم مساعدت می‌نماید. کارخانه از روی سمت فعالیت در ولایت و ناحیه اولین بوده، اقتدار استحصالی آن در یک سال تا 90 تن محصولات تیار است. محصولات تیاری کارخانه اساساً به صادرات پیش بینی شده است. با بنیاد و با فعالیت آغاز نمودن کارخانه برگ شاهتوت در ناحیه شغنان 15 ساکن محلی با کار و معاش خوب تامین شده، شماره عمومی کارگران در آینده نزدیک با وارد نمودن خطای نوی تکنولوژی یک برابر زیاد کرده می شود. در موسم جمع‌آوری حاصل و گیاهای شفابخش شماره کارگران بیشتر می گردد. اشیاء خام از خواجگی‌های دهقانی ناحیه و گیاهای شفابخش از طبیعت جمع‌آوری کرده می شود که این به تامین فعالیت منظم کارخانه مساعدت می نماید. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اقدام صاحبکار را برای در شرایط کوهستان بنیاد نمودن چنین کارخانه صنعتی نمونه عبرت گفته تاکید نمودند که این تدبیر می تواند با استفاده امکانات‌های طبیعی، پیشگیری از تلفیابی محصولات باغات، بهتر شدن سطح زندگی ساکنان و افزایش اقتدار صادراتی مملکت مساعدت نماید. 27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در دهه پاشور دهات پرشیوین ناحیه شغنان از قطعه نمایش زراعت‌های کشاورزی دیدن نمودند. 27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در دهه پاشور دهات پرشیوین ناحیه شغنان از قطعه نمایشی زراعت‌های کشاورزی دیدن نمودند. با سرور دولت اطلاع دادند که قطعه نمایشی زراعت‌های کشاورزی در مساحت 4 گکتار زمین بکار خوابیده بنیاد گردیده در میدان 1.5 گکتار نهال درختان زردآلو، شفتالو، آلو، آلوبالو، نوک، گیلاس، سیب‌های قدپست و میان قد و در مساحت 1 گکتار دیگر نهال چهارمغز حملی شنانیده شده است. در بین قطار نهال درختان باغ، سبزی، کارتوشکا، جواری مکه و دیگر زراعت‌های با اقلیم منطقه مطابق پرورش می‌یابد. در 1 گکتار زمین به طور تجربوی پیاز و لبلبوی سرخ و لبلبوی سفید کشت گردیده است که نشأ و نمای خوب دارد. اون زراعت‌هایی که ما در قطعه نمایشی زراعت‌های سبزوات، کشتی کارتوشکا، بنیاد باغ میوه دهنده، باغ دانکدار، باغ تخمکداری که امروز بنیاد کرده شدند امکانات داده می شود که در تامین نمودن بازار استعمالی شهر و ناحیه و من جمله بازار داخلی تامین کرده شود و اون دستگیری‌هایی که از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان با کشاورزان ناحیه شغنان یعنی دسترس کرده شده است از قبیل تکنیکای کلان حجم، تکنیکای میده حجم، تخمی‌های خوش صفت، چوروهای سرمحصول، آیله‌های زنبور اصل امکانیت میدهد که در ناحیه ساحه کشاورزی به یکی از ساحه‌های اساسی تبدیل داده شود. پرورش تمام نمود زراعت‌های کشاورزی با رعایت معیارهای اگرتکنیکی به راه مانده شده است.
زراعت‌های انتخاب گردیده طبق تجربه دهه آخر ماه اپریل کش گردیده طبق خصلت‌نامه‌شان باید آخر ماه اوگوست جمع‌آوری کرده شوند. مقصد از راه‌اندازی این تجربه انتخاب و مطابق سازی زراعت‌های کشاورزی با اقلیم محل، جاری کردن تجربه معاصر، استفاده عاقلانه زمین و تأمین هرچی بیشتری مردم با مواد غذایی استحصال خودی، عموماً اندیشیدن چاره‌ها به خاطر تأمین امنیت عضوقواری میباشد. در همین جا سرور دولت از حوض پرورش ماهی که در مساحت 20 صد زمین ساخته شده است دیدن کردند. طور عیان گردید در آن ماهی‌های گرمی دوست از قبیل زغاره ماهی و امور سفید سر دادند. آینده تصمیم گرفته شده است که با استفاده از شرایط مساعد و آب فراوان مساحت حوض ماهی تا به 1 هکتار وسیع کرده می شود. سرور دولت تاکید نمودند که درآمد از فروش ماهی یک راه غنی گرداندن بودجه خواجگی ها می باشد و در ناحیه شغنان برای رشد این بخش سردرآمد ساحه کشاورزی امکانیت بیشتر است. همزمان در همین جا بر راهبر دولت لایحه گرمخانه دائم عمل کننده معاصر که در شفت قطعه نمایشی زراعت‌های کشاورزی در مساحت بیشتر از 1 هکتار زمین با انشاءات یاری رسان از طرف مؤسسه دولتی رشد صاحبکاری در ساحه کشاورزی ساخته می شود معرفی گردید. تاکید شد که مساحت پرورش سبزوات در گرمخانه معاصر 32 صد زمین پیش بینی شده، حاصل آن در 4 فصل سال پیشنهادی بازار می گردد. سرور دولت محترم امامعلی رحمان اقدام پیش گرفته را سری وقتی ارزیابی کرده با تشبثکاران آن برای رو کامیابی خواستند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بعد از بازدید از قطعه نمایشی زراعت‌های کشاورزی و حوض ماهی پروری توجه خواجگیداران را با مسئله استفاده عاقلانه زمین‌های کارم، با گردش کشاورزی وارد نمودن زمین‌های بیکار خوابیده، استفاده تخمی‌های بلند حاصل، زیاد نمودن مساحت باغ‌ها، وسیع استفاده بردن ظرفیت‌های طبیعی و با این راه سهم گذاشتن در تأمین امنیت عضوقواری روانه نمودند. 27 ایون президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Шуғнон шаҳраки Ваҳдат бинои нави беморхонаи марказии ноҳияро мавриди истифода қарор дода бо шароити кору фаъолият ва хизматрасонӣ дар он шинос шуданд. 27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Шуғнон шаҳраки Ваҳдат бинои нави беморхонаи марказии ноҳияро мавриди истифода қарор дода бо шароити кору фаъолият ва хизматрасонӣ дар он шинос шуданд. бинои асосии беморхонаи марказии ноҳияи Шуғнон аз 3 ошиёна ва таҳхона иборат буда дорои зиёда аз 75 ҳуҷра, аз ҷумла 55 ҳуҷра барои бистарии беморон бо 45 кат, шӯъбаҳои кӯдакона, эҳё, ташхис, таваллуд, занона, ҷарроҳӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. инчунин дар ин ҷо гӯшаи гиёҳҳои шифобахш низ ташкил карда шудааст ки дар он бо истифода аз гулу гиёҳҳои табиати Тоҷикистон нӯшобаҳо омода карда мешаванд. миннатдории самимонаи кулли кормандони беморхонаи марказии ноҳияи Шуғнонро ба президенти маҳбуби тоҷикони ҷаҳон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки соҳиби ин гуна беморхонаи зебову замонавӣ гаштем. пеш мо дар бинои фаъолият доштем ки шароити хуби корӣ надошт ва аз ғамхориҳои президенти мардуми муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки соҳиби беморхонаи нав бо тамоми шароитҳои замонавӣ гардидем. майдони замини беморхона 1 гектар ва масоҳати бино 2419 метри мураббаъро ташкил медиҳад. беморхонаи марказии ноҳияи Шуғнон бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба истиқболи ҷашнҳои бузургу таърихӣ 28-солагии ваҳдати миллӣ ва 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маблағи 13 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. من یکی از جوانان خوشبخت این دیار بیشتاسا به نام تاجیکستان می باشم که طریق کوت پرزیدنتی به دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا سال 2017 داخل شدم و آن را با موفقیت ختم نمودم. زاده ناحیه روشن جماعت دورترین برتنگ می باشم. سزاوار جای کار شده در پیشرفت علم طب تاجیک سهمگذار هستم. سرور انسان دوست و انسان پرور دولت تاجیکان ما نسل جوان دوران صاحب استقلال را به اندوختن علم و دانش و از خود کردن
تکنولوژی معاصر سوهای طب دعوت می نماید. ما طبیبان که با سلامتی انسان سر و کار داریم باید تمام نازکی های طب را همه جانبه از خود نموده به خلق وطن خویش خدمت شایسته نماییم و پیوسته در تشکل جامعه عقلاً روحاً و جسماً سالم سعی و تلاش خواهیم نمود. ما جوانان صاحب معرفت بدخشان زمین شکرانه اذعان میکنیم که دولت نوربار و ملت تاجدار و سرور غمخوار داریم. ضمن شناسایی به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که کارهای ساختمانی در این انشاءات ساحه اجتماعی سال 2024 آغاز گردیده با استفاده از مصالح بلندصفت مطابق به طلبات ساحه در مهلت معین شده به انجام رسانیده شده است. در این مؤسسه تندرستی دستگاه و تجهیزات معاصر از جمله جراحی عمومی، رنتگن رقمی، دستگاه و تشخیص اولتراسادا، ثبت برقی دل و تجهیزات نادر تشخیص و معالجه از دولت‌های پیشرفته جهان با مبلغ بیش از 2 میلیون سامانه خریداری و نصب کرده شده است. با مورد بهره برداری قرار گرفتن بینای مؤسسه تندرستی مشکل چندین ساله اهالی بیش از 14,000 نفره ناحیه شغنان در سمت دسترسی به خدمت‌رسانی معاصر طبی برطرف گردید. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان ما امروز سزاوار به یک بینای زمانوی بیمارخانه مرکزی گشتیم که با تمام تجهیزات معاصر زمانوی تجهیز شده است. با پیشوای معظم ملت پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان برای دستگیری پیوسته ما کارمندان طب اظهار سپاس نموده برای سالمگردانی ملت و تشکل حیات سالم سهم ارزنده خواهیم گذاشت. ما کارمندان بیمارخانه مرکزی ناحیه شغنان امروز صاحب بسیار یک بینای زمانوی و معاصر گشتیم. ما تصور هم نکردیم که صاحب چنین شرایط سطح بلند خدمت طبی میگردیم. از این رو با سازگار صلح وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با فرزند طلای تاجیکستان سپاس درود صمیمانه تمام کارمندان بیمارخانه را میرسانم و در نوبت خود کوشش می‌نماییم به اولی ناحیه شغنان خدمت با صفت طبی را انجام دهیم. شرایط زمانوی در بیمارخانه که از برکت صلح و ثبات و استقلال دولتی فراهم آمد اکنون امکان می‌دهد که طبیبان در آن تشخیص و معالجه بیماری‌های گوناگون را به ساکنان سریع وقت براهمانند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اثنای صحبت صمیمی با طبیبان و کارمندان بیمارخانه مرکزی ناحیه شغنان برای در سطح بلند براه ماندن خدمت‌رسانی طبی به ساکنان و معامله خوش با بیماران به آنها دستور و توصیه‌ها دادند. مورد ذکر است که حالا در ناحیه شغنان 55 مؤسسه تندرستی فعالیت داشته در آنها بیش از 410 طبیب با تجربه به ساکنان خدمت طبی میرسانند. صحن و اطراف بینای بیمارخانه آباد و سبزکاری گردیده با نصب چراغک‌های آرایشی شبانگاه نیز نمای زیبا دارد. بیست ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه شغنان با برداشتن پرده از روی لوحه رمزی نشان دولتی را افتتاح نمودند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان نخست با نشان ارجگذاری به مقدسات ملی در پایه نشان دولتی گلچن برگذاشتند. 27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه شغنان با برداشتن پرده از روی لوحه رمزی نشان دولتی را افتتاح نمودند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان نخست با نشان ارجگذاری به مقدسات ملی در پایه نشان دولتی گلچنبر گذاشتند.
иншоот дар асоси нақшачорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд ёфта, сохтмони онро мутахассисони маҳаллӣ дар муҳлати муайяншуда бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расониданд. иттилоъ дода шуд ки баландии сутунпояи нишони давлатӣ 16.30 метр буда бо истифода аз масолиҳи алосифат бунёд гардидааст. саҳн ва атрофи нишони давлатӣ бо санги хоро зиннат дода шудааст. дар майдони нишони давлатӣ дарахтони ҳамешасабзу сояафкан ва гулу буттаҳои ороишӣ шинонида шуда, барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон шароити форам муҳайё гардидааст. иншоот мутобиқ ба меъёрҳои муосир бунёд ёфта, ба макони асосии тамошо, сайру сайёҳат ва фароғати сокинону меҳмонон ва баргузории чорабиниҳои гуногун табдил ёфтааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, ба масъулон барои дар чунин муҳити сабзу гулпӯш нигоҳ доштани майдони нишони давлатӣ дастур супоришҳои мушаххас доданд. мо сокинони ноҳияи Шуғнон ифтихор аз он дорем ки чунин сарвари азиз, ғамхор ва меҳрубон дорем ки ҳамеша дар фикри мо ҳаст. шукронаи он мекунем ки мо имрӯз соҳиби нишони давлатӣ, кӯдакистони замонавӣ ва соҳиби як беморхонаи замонавӣ гаштем. имрӯз шодии аҳли ноҳияи Шуғнон аҳду канор надорад, чунки ҷаноб олӣ дар сафари навбатӣ ба ноҳияи Шуғнон қадами некранҷа намуданд ва барои сокинони ноҳияи Шуғнон ин майдони нишони давлатӣ ифтитоҳ гардид ва мо шукрона аз ин тинҷиву оромию ободию фазои озод мекунем ки мо дар зери фазои озод мо сурудхонию хурсандӣ мекунем. ҷавобан мо ба ин хизматҳои беназири шахсияти бузурги таърихӣ воқеан арзанда аст. ваъда медиҳем ки мо фарзандони худро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хиштаншиносӣ, бунёдкорӣ ва созандагӣ тарбия намоем, то ки онҳо дар оянда тоҷикистони моро ба як давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон табдил диҳанд. 27 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Шуғнон шаҳраки Ваҳдат муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 3 бо номи пайравони пешворо мавриди истифода қарор доданд. ин аввалин муассисаи таҳсилоти томактабӣ дар маркази ноҳия буда, дар доираи корҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардидааст. 27 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Шуғнон шаҳраки Ваҳдат муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 3 бо номи пайравони пешворо мавриди истифода қарор доданд. Ooh.
اولین مؤسسه تحصیلات تامکتبی در مرکز ناحیه بوده در دایره کارهای آبادانی و سازندگی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی بنیاد گردیده است. بنا از تهخانه و 2 آشیانه عبارت بوده با رعایت طلبات ساحه و موافق به ذوق کودکان قامت افراخته است که در آن برای به تعلیم و تربیت تامکتبی فرا گرفتن 150 کودک در 5 گروه شرایط مساعد فراهم آورده شده است. در صحن مؤسسه تامکتبی میدانچه بازی کودکان با نصب ارغانچک‌ها تهیه گردیده اطراف آن آباد و سبزکاری شده است. انشاءات مذکور در زمینه دستور سپارش‌های پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان که ضمن ارائه پیام به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تاکید کرده بودند وابسته به فراگیری بیشتر کودکان به تعلیم و تربیت تامکتبی با خرج 8 میلیون سومانی بنیاد گردیده است. مؤسسه تحصیلات تامکتبی رقم 3 از 21 حجره مشغولیت‌های عملی، خوابگاه، آشخانه، سردخانه، انبارخانه و دیگر حجره‌های یاری رسان عبارت بوده با دستگاه و لوازمات ضروری مجهز گردانیده شده است. امروز یک روز تاریخی و خاطرمان برای ساکنان ناحیه شغنان و خصوصا برای کلکتیو کودکستان پیروان پیشوا می باشد. با تشریف پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان این کودکستان به طور رسمی افتتاح گردید. ما از صمیم دل اظهار سپاس می نماییم که تحت سروری پیشوای ملت به ساحه معارف خصوصا تعلیم و تربیت تامکتبی توجه پیوسته ظاهر می گردد. کودکستان رقم 3 برای 150 نفر کودک پیش بینی شده است و جوابگوی تمام طلبات زمان معاصر بوده برای تعلیم و تربیت کودکان محیط سالم، زمانوی و پرمحبت را تامین می نماید. این همه البته نتیجه سیاست معارف پرورانه راهبریت عالی کشور است. ما هیئت آموزگاران مسئولیت را به خوبی درک میکنیم و کوشش خواهیم کرد فرزندان عزیز ملت تاجیک را در روحیه وطن دوستی، اخلاق حمیده و معرفت بلند شهروندی تربیت نماییم چنانکه شایسته پیروان پیشوای ملت است. در همین جا پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به طور فاصلوی 3 مؤسسه تحصیلات تامکتبی را در شهر خاروغ و 5 مؤسسه تحصیلات تامکتبی دیگر را در دهه‌های دوردست ناحیه شغنان مورد استفاده قرار دادند. اطلاع داده شد که 3 مؤسسه تحصیلات تامکتبی در شهر خاروغ با تشبث صاحبکاران محلی بنیاد گردیده در آنها برای فراگیری 150 کودک به تعلیم و تربیت تامکتبی شرایط مساعد فراهم آورده شده است. 5 مؤسسه تحصیلات تامکتبی تازه بنیاد در دهه‌های دوردست چرسم و بیست، تربت،
رحمان‌آباد و راژ ناحیه شغنان نیز در زمینه سیاست معارف پرورانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از حساب مبلغ‌های بودجتی، شریکان رشد و سهم ساکنان محل بنیاد گردیده است. بینای مؤسسه‌های ساحه معارف وابسته به طلبات محل بنیاد گردیده، در آنها زیاده از 230 کودک به تحصیلات تا مکتبی فرا گرفته می‌شوند. در رسم افتتاح انشاءات ذکر شده به همه کودکان بخشیده به روز وحدت ملی تحفه‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تقدیم گردید که شادی و نشاط آنها را دوچند نمود. افتتاح انشاءات ساحه معارف در روزهای تجلیل روز وحدت ملی برای ساکنان شهر خاروق و ناحیه شغنان تحفه ارزنده گردید و آنها منتداری و صمیمیت خاص خویش را به سرور دولت محترم امامعلی رحمان بیان نمودند. ضمن بازدید پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با صفت کارهای انجام یافته و سطح و صفت شرایط فراهم گردیده بهای بلند داده مسئولان را برای تعلیم و تربیت فرزندان در روحیه وطن دوستی و خویشتن شناسی هدایت نمودند. بیست ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ناحیه شغنان با راهبران و فعالان ناحیه ملاقات نمودند. هموطنان عزیز، حاضرین گرامی، قبل از همه به مردم مهمان نواز ناحیه شغنان برای استقبال صمیمانه عرض سپاس می‌نمایم. این لحظه ها ما در آستانه سنه مهم روز وحدت ملی قرار داریم. کل ساکنان ناحیه و همه شما حاضرین گرامی را به افتخار این جشن که رمز صلح و ثبات در کشورمان، اتحاد سرجمعی خلقمان و پایه اساسی رشد استوار تاجیکستان صاحب استقلال می باشد تبریک میگویم. سلامت باشید. آرزومندم که فضای آرام و آسوده، وحدت و همدیگر فهمی و پیشرفت و آبادی در هر گوشه وطن عزیزمان همیشه حکم فرما باشد. در دایره آمادگی به جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی امروز یک قطار انشاءات مهمی استحصال اجتماعی و فرهنگی از جمله نشان دولتی در مرکز ناحیه، کارخانه‌های بندوبست میوه و کارکرد گیاه‌های شفابخش در دهه پشار، پل و راه ماشینگر در دهات سوچان افتتاح گردیدند. اینچنین
بینای بیمارخانه مرکزی کودکستان برای 150 جای در شهرک وحدت و یک چند مؤسسه‌های تا مکتبی در دیهات‌های دوردست ناحیه و فابریکه پرنده پروری در دیهات میرزاجان شیرینجان به استفاده داده شدند. عملی گردیدن چنین اقدام‌های سازنده با باز هم آباد و زیبا گردیدن ناحیه، بهتر شدن شرایط زندگی و حل مسائل اجتماعی اهالی مشاهدت می‌نماید. طبق نقشه کارهای آبادانی به افتخار 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه شغنان از 226 انشاءات تعیینات اقتصادی و اجتماعی، ساختمان از نوسازی 190 انشاءات با مبلغ عمومی زیاده از 110 میلیون سامانی به انجام رسانیده شده است. سهم ارزنده صاحبکاران و مردم شهروند ناحیه در روند کارهای آبادانی و بنیادکاری شایسته تحسین و قدرشناسی میباشد. با اطمینان میتوان گفت که ناحیه شغنان با دستگیری پیوسته حکومت مملکت و زحمت صادقانه مردم شهروند آن به طور نظررس رشد یافته ایستاده است. در دوران صاحب استقلالی از حساب همه منبع‌های مبلغ‌زاری برای رشد ناحیه بیش از 3.2 میلیارد سامانی روانه کرده شده است. در یگان ناحیه ولایت مختار کوهستان بدخشان ما اینقدر مبلغ صرف نکردیم. فقط در ناحیه شغنان 20 سال زیاد میشه که ناحیه شغنان را ما بنیاد کرده ایستادیم. در یاد دارین آخه مرکزی ناحیه نداشتیم که مرکزی ناحیه در شهر خارق بود. یک شهرک آباد و زیبا مرکزی ناحیه شغنان در شهرک وحدت بنیاد گردید. تنها از حساب بودجه دولتی 670 میلیون سامانی جدا گردیده است که زیاده از 383 میلیون سامانی آن مبلغ‌های مقصدناک برای پوشانیدن خراجات بودجه ناحیه میباشد. علاوه بر این در حدود ناحیه 11 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی و مبلغ عمومی 26 میلیون سامانی عملی گردیده است. حالا باز 8 لایحه دیگر مورد عمل قرار دارد که در دایره آنها تا به امروز با مبلغ 236 میلیون سامانی کارها اجرا شده‌اند. همزمان با این در این مدت مبلغ‌زاری تنها در ساحه ساختمان بیش از 2 میلیارد سامانی را تشکیل داده است. از جمله در سال 2024 سرمایه‌گذاری به سرمایه اساسی بیش از 61 میلیون سامانی را تشکیل داده است که این نشان دهنده نسبت به 30 سال پیش یعنی سال 1996 15 برابر زیاد می باشد. قابل ذکر است که با شرافت صاحب استقلالی، صلح و ثبات و وحدت ملی ما شهرک وحدت را همچون مرکز ناحیه شغنان در یک مدت کوتاه از صفر بنیاد نمودیم و حالا آن به یک مرکز معاصری دارای انفراستراکچور جوابگوی به طلبات زمانه تبدیل یافته است. با مقصد تامین نمودن رشد باثبات اجتماعی و اقتصادی ناحیه و بلند برداشتن سطح نیکوحوالی ساکنان آن، رهبریت ناحیه را ضرور است که تشبس‌های صاحبکاران، شخصان سخاوت پیشه و اهالی را همه جانبه دستگیری نماید. کارهای آبادانی و بنیادکاری را باز هم وسعت دهند و در همکاری با وزارت اداره ها، شریکان رشد و بخش خصوصی برای تطبیق برنامه و نقشه های در این سمت قبول شده تمام امکانات های موجوده را سفربر سازند. حاضرین گرامی، با قناعتمندی می توان ذکر کرد که در سالهای آخر فعالیت صاحبکاری در ناحیه شغنان رو به گسترش نهاده است و نقش آن در پیشبرد اقتصادیات، تشکیل جایهای نوی کاری و بلند برداشتن سطح زندگی اهالی افزایش یافته ایستاده است. طبق معلومات تا 1 می سال 2025 در حدود ناحیه 916 سوبیکت صاحبکاری
فعالیت کننده به قید گرفته شده است که این نسبت به همین دوره سال گذشته 13% زیاد می باشد. این نشان دهنده گواهی می دهد که محیط صاحبکاری در ناحیه تدریجاً بهتر گردیده، دستگیری های دولتی و تشبث های اهالی برای رشد بخش خصوصی ثمره خوب به بار آورده ایستادند. در دوران صاحب استقلالی از جانب تشکیلات های قرضی به صاحبکاران و اهالی ناحیه 384 میلیون سامانی قرض داده شده است. از جمله در 3 سال اخیر از جانب صنعت صادرات بانک مبلغ‌های قرضی داده شده در ناحیه برای دستگیری صاحبکاری و مساعدت به رشد استحصالات 22 میلیون سامانی را تشکیل داده است. در برابر این در 5 ماه سال جاری قرضی به ساحه کشاورزی 73 و به صاحبکاران 12% بخصوص صاحبکاری استحصالی 35% کاهش یافته است که این تشویش آور میباشد. با در نظر داشت اهمیت مهم داشتن ساحه‌های صنعت و کشاورزی در حل مسائل اجتماعی و با شغل تامین نمودن اهالی، تشکیلات‌های قرضی را ضرور است که دسترسی صاحبکاران بخصوص صاحبکاران استحصالی و کشاورزان را به ذخیره‌های مالیوی وسیع نمایند. با دستگیری حکومت مملکت در طول 10 سال آخر در ناحیه شغنان یک قطار لایحه‌های مهم در ساحه راهسازی و نقلیات عملی کرده شدند. از جمله در دهه برسم ناحیه راه ماشینگر با مسافه 3.6 کیلومتر، دالان زیلی ترمه با مسافه 550 متر و پل ماشینگذر با درازی 82 متر با خرج بیش از 240 میلیون سامانی بنیاد و تجدید گردیده امروز به استفاده داده می شود. اینچنین با مقصد تعمیر راه‌های دارای اهمیت بین المللی و محلی در این دوره از حساب بودجه زیاده از 9 میلیون سامانی جدا گردیده است. مسلم است که رشد انفراساختار نقلیات با رشد ساحه‌های استحصالی، تجارت، سیاحی و در مجموع و بهبودی سطح زندگی ساکنان مساعدت می‌کند. از این رو حکومت مملکت منبع نیست به ساحه راهسازی و نقلیات ناحیه اهمیت اولین درجه داده دیگر لایه‌های مهم را در این سمت عملی خواهد کرد. هموطنان عزیز، سالهای آخر ساحه صنعت در ناحیه شغنان تمایل مثبت رشد را نگاه داشته در این سمت نشان دهنده‌های نظررس به دست آمده ایستاده‌اند. همه حجم استحصال محصولات صنعتی از 6.6 میلیون سامانی سال 1993 به بیش از 61 میلیون سامانی در سال 2024 رسانیده شده 9 برابر زیاد گردیده است. در 31 کارخانه صنعتی ناحیه حجم استحصال محصولات صنعتی در 5 ماه اول سال 2025 14% افزایش یافته است. باعث قناعتمندی و تحسین است که در یک سال آخر شماره کارخانه‌های صنعتی در ناحیه از 16 به 31 رسیده است. تنها در 5 ماه سال جاری در ناحیه 10 کارخانه نو تأسیس داده شده است. احسن و آفرین به شما، این کار ادامه دادن در کار می‌برد. ضرور است که کارها در سمت تشکیل و دستگیری کارخانه‌های خرد و میانه استفاده پوره امکانیت و اقدارهای محلی برای رشد صنعت و جلب سرمایه‌گذاری به این مقصد باز هم تقویت داده شود. در 34 سال زمان صاحب استقلالی با دستگیری حکومت مملکت در ناحیه شغنان 21 انشاءات انرژتیکی با مبلغ عمومی 92 میلیون سامانی ساخته به استفاده داده شده است که استواری تأمینات با برق و صفت کار شبکه‌ها را کلاً بهتر نموده است. علاوه بر این هنگام سفر کاری به ولایت جهت استفاده منبع‌های برقرار شونده انرژی بخصوص انرژی آفتابی
ما بنیاد نیروگاه برقی آفتابی را در نهایت با اقتدار 3 مگاوات و با ارزش 55 میلیون سومانی آغاز بخشیدیم که ماه نوامبر سال جاری به استفاده داده می شود. با تطبیق این لایحه اقتدار انرژتیکی ولایت 5% افزایش یافته امکانیت فراهم آورده می شود که ذخیره آب در انشاءات تنظیم کننده شبانه روزی نیروگاه برقی آبی پامیر 1 زیاد گردد. از این حساب 3 سال بعد در نیروگاه پامیر 1 در موسم زمستان در ساعتهای سیرباری زیاد می گردد و مشکلات تامینات با برق در این فصل برای اهالی و دیگر مشتریان برطرف کرده می شود. در ناحیه شغنان حجم استحصال محصولات کشاورزی از 17 میلیون سومانی سال 2000 به 190 میلیون سومانی در سال 2024 رسانیده شده است. یعنی 12 برابر زیاد گردیده است. استحصال غله‌دانه‌ها نسبت به سال 1991 1.7 برابر، کارتوشکا 4، سبزیجات 2.5 و میوه 15 برابر زیاد شده است. با در نظر داشتن وضع جهان امروزه و مشکلات تأمینات اهالی دنیا با محصولات کشاورزی و مواد غذایی ضرور است که ذخیره و امکانات‌های کشاورزی ناحیه از جمله هر یک وجب زمین باز هم ثمراناک استفاده کرده شود. تاکید می‌نمایم که در شرایط امروزه ذخیره کردن مواد غذایی برای هر یک عائله از جمله مسائل مهمتری میباشد. هموطنان عزیز، با دستگیری دائمی حکومت مملکت مبلغ‌گذاری ساحه تندرستی ناحیه شغنان سال به سال افزایش یافته در سال 2025 به بیش از 18 میلیون سومانی رسیده است. علاوه به بنای بیمارخانه مرکزی ناحیه که دارای 70 رختخواب بوده امروز به استفاده سپرده شد، در سال جاری با دستگیری حکومت مملکت بنگاه طبی در دهه کوشک و بنای علاوگی در بیمارخانه دهه ویر بنیاد گردید. امروز در مؤسسه‌های تحصیلات عالی طبی کشور 42 نفر دانشجویان از ناحیه از جمله 29 نفر از حساب کوت پرزیدنتی به تحصیل فرا گرفته شدند. اینچنین در کالج های طبی 77 نفر جوانان ناحیه تحصیل دارند. در دوره صاحب استقلالی نشاندهنده های ففت مادر کودک در ناحیه و طوری نظر از کاهش یافتند. ففت کودکان تا 1 ساله به 0 رسیده. ففت مادران در مقایسه با سال 1990 بیش از 2 برابر کاهش یافت. این دستاوردها نتیجه زحمت کارمندان ساحه تندرستی و دستگیری دائمی حکومت مملکت میباشد. با وجود این در ناحیه هنوز هم نارسایی طبیبان، کم بودن مؤسسه‌های تندرستی و تجهیزات طبی به نظر میرسد که اندیشیدن تدبیرهای ضروری را تقاضا مینماید. وابسته به این به وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی و رهبران ولایت و ناحیه سپارش داده می شود که فعالیت خود را جهت تامین نمودن مؤسسه‌های طبی با متخصصان، ساختمان مؤسسه‌های نو و تامین آنها با تجهیزات معاصر تقویت بخشد. در زمینه هدف‌های پیش بینی کرده حکومت مملکت در ناحیه شغنان در دوام سالهای صاحب استقلالی 43 بنای مؤسسه‌های تعلیمی برای 6340 جای نشست ساخته به استفاده داده شده است. در سال 2025 در ناحیه بنیاد باز 3 بنای مؤسسه تعلیمی برای 436 جای نشست با آخر رسیده مورد بهره برداری قرار داده می شود. طبق کوت پرزیدنتی در سال تحصیل 2024-25 از ناحیه 16 نفر از جمله 8 نفر دختران به مؤسسه‌های تحصیلات عالی داخل شد. با وجود این سال گذشته از 32 نفر متخصصان جوانی که طبق راهخط وزارت مالی و این به ناحیه فرستاده شدند، تنها 13 نفر
به جای کار حاضر گردیدند که همگی 41% را تشکیل می‌دهند. بنابراین با وزارت مالی و این مقامات اجرایی حاکمیت دولتی نهایی و رهبران مؤسسه‌های تعلیمی سپارش داده می‌شود که جهت جلب آموزگاران جوان مهیا ساختن شرایط مساعد کار و زندگی برای آنها و بلند داشتن سطح و صفت تعلیم تدبیرهای مشخص را راه اندازی نماید. حالا در ناحیه شغنان 5 مؤسسه تعلیمی تعمیر طلب و 18 مؤسسه تعلیمی صدموی موجود می باشد که این حالت به صفت تعلیم و تربیت تأثیری منفی می رسد. وابسته به این خاطر نشان می سازم که مسئله تعمیر و تجدید مؤسسه تعلیمی در مد اول باید قرار داشته باشد. از این لحاظ وزارت مالی و این مقامات اجرای محلی حاکمیت دولتی ولایت و ناحیه با استفاده از تمام امکانیت‌ها جهت تعمیر و تجدید مؤسسه‌های تعلیمی باید چاره‌های علاوه‌ای اندیشید. حاضرین گرامی، با استفاده از فرصت می‌خواهم تاکید نمایم که رهبران و مسئولین، صاحبکاران، فعالان جامعه، اهل معارف، زیایان و پدر و مادران در شرایط بسیار مرکب و پیچیده جهان معاصر به خاطر بلند داشتن سطح و صفت زندگی هر یک فرد جامعه نسبت به هر وقت دیگر زیادتر تلاش و کوشش کنند. یعنی ما باید نسبت به هر وقت دیگر بیشتر زحمت کشیم، هرچی بیشتر محصولات استحصال کنیم، کارگاه و کارخانه‌های استحصالی خصوصاً در سمت کارکرد محصولات کشاورزی و اشیاء خام محلی تأسیس دهیم و برای همدیاران خود جایهای نوی کاری مهیا نماییم. همچنین خاطر نشان می سازم که ما باید هیچگاه مسئله کمک به یتیمان و معیوبان و آیله های کمبیزاد را فراموش نکنیم. با اعتماد کامل ابراز می دارم که شما ساکنان صاحب فرهنگ و زحمتکش و وطن دوست ناحیه برای عملی نمودن هدفهای استراتژی دولت من بعد نیز سهمی با سزا میگذارید. کل مردم شرفمند ناحیه شغنان و همه شما حاضرین ارجمند را بار دیگر با افتخار روز وحدت ملی صمیمانه تبریک گفته به همه شما سلامتی و اقبال بلند و برای کار آرزو می نمایم. باور دارم که مردم وطن دوست ناحیه شغنان در آینده نیز با اتحاد و سرجمعی و با شکرانه صاحب وطنی و صاحب دولتی به خاطر پیشرفت کشور صاحب استقلالمان سهمی باسازها میگذارند و در آینده نزدیک دیار خود را باز هم آباد و زیبا میسازند. همیشه سلامت و سربلند باشید همدیاران عزیز. پدر و مادران، فعالان ناحیه، ولایت اهمیت اولین درجه داده مانده کن. مؤسسه تا مکتبی و خود مؤسسه تعلیمی برای فرزندانمان، برای نسل‌های آینده شرایط درجه عالی کنیم. یعنی ملت باسواد شد، ملت سالم، ملت باسواد، دولت هم همقدر رشد میکنه. سطح صفت زندگی خوبتر و بهتر میشه. با خرافات پیش نمی رویم، رشد نمی کنیم. برای که بچه های ما باسواد شوند در مؤسسه‌های تا مکتبی، در مؤسسه‌های تعلیمی، ما باید آموزگاران را کسبی سطحی بلند داشته باشیم. در مجموع تحلیل کرده برآمدم ولایت مختار کوهستان بدخشان در 30 سال قریب 90% ختم کنندگان به دانشگاه و دانشکده‌های عالی مملکت و خارج کشور داخل می شوند. نشانه آن است که هم پدر و مادران به بیشتر آموزگاران با صفت تعلیم و تربیت اعتباری اولین درجه. در دیگر گوشه و کنار مملکت آموزگاران از ولایت مختار کوهستان بدخشان خیلی زیاد هستند، کار و فعالیت کرده ایستادند. از آن جمله در ناحیه دنغره،
مردم خانه ساختن بردن ارختون کردگی خانه در جا کردن در دیهای پرکمچی. مرحمت. ای شه سوار باز به میدان خوش آمدی. سلامات. خوش آمدی به کوی عزیزان خوش آمدی. ما تشنگان چهره گرم و جمال تو، ای نوری دیده جان به جانان خوش آمدی. چون آفتاب بخت به بدخشان سربلند، ای شاه ما امام علی رحمان خوش آمدی. سلامت باش. اولا پیشوای معظم ملت تمدن آفر و تمدن پرور تاجیک، سلام صمیمانه یکایک ما را بپذیرید. از صمیم قلب شما را به کوهستان بدخشان خیر مقدم میگویم. خوش آمدید. سلامت باش. من جمعزاده دلارام، خواننده صنف ششم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 به نام اولین گنرال تاجیک مسیبک دولتوویچ توش محمدوف می باشم. امروز از فرصت مناسب استفاده برده منتداری خودم و منتداری تمام آموزگارانم را به شما ای پیشوای ما می رسانم که ما شما برای ما در سال 2016 یک مؤسسه خوب و زمانوی را هدیه نمودید. بر عوض این غمخواریتان خوانندگان مؤسسه ما همیشه در آزمون‌ها و المپیادها اشتراک نموده سزاوار جایهای نمایان و مدال‌ها می‌گردند. شخصاً من در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک نموده خوشبختانه در دور نهایی این آزمون سزاوار جایی سیوم گردیدم. امسال باشد در آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطنی عزیز من اشتراک نموده به دور ولایتی راه خط یافتم. ما نسل نورس از هدایت و راهنمایی شما در سمت از خودکنی علمای معاصر گام‌های استوار را گذاشته ایستاده‌ایم و پیوسته تلاش می‌نماییم که دانش‌های زمانوی را از خود نموده برای خلق و وطن عزیزمان تاجیکستان صادقانه و صافدلانه خدمت نماییم. محترم پیشوای ملت، با اعتماد کامل وعده می‌دهیم و شما را باور می‌کنانیم که راه علم و معرفت را پیشه نموده وطنمان را باز هم زیبا و آبادتر می‌گردانیم. محترم جناب عالی، بار دیگر تشریف شما را به ناحیه شغنان خیر مقدم میگوییم. خوش آمدید پیشوای معرفت پرور تاجیک. سلامت باش. زمین و آسمانی من توی مادر توی مادر، جهانی بیکرانی من توی مادر توی مادر، در این دنیا که بیرحمی و بیمهریست بنیادش، یگانه مهربانی من توی مادر توی مادر، دلم را در جهان جست و کسی بهتر نمیداند، به این هم داستانی من توی مادر توی مادر، زیرویت نور میبارد بر روی زندگانیم، چراغی دودمانی من توی مادر توی مادر، زمین و آسمانی من توی مادر توی مادر، جهانی بیکرانی من توی مادر توی مادر، گرم شاعر نمیزادی کجا من شعر میگفتم، غزلهای روانی من توی مادر توی مادر، سرودی اولینی من سرودی آخرینی من، سرودی جاودانی من توی مادر توی مادر.
زمین و آسمانی من توی مادر توی مادر جهانی بیکرانی من توی مادر توی مادر توی مادر توی مادر توی مادر توی مادر. مادرت همینجا است؟ بله. آموزگار است؟ بله. پدرت چه؟ پدرم کارکن تکنیکی کامپیوتر سازی می باشد. سلامت باش. یک جهان تشکر برای چنین فرزند تربیت کردن. نگفت جانی جوانی من وطن گفت، خطر آمد به جان و تن وطن گفت، هزاران بار مرگ آمد پی او نگفت افسوس جانی من وطن گفت. پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان، من دولت قدمزاده محجبین ساکن ناحیه شغنان و همزمان دانشجوی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمیک محمد آسیمی می باشم. قدوم شما به ناحیه شغنان همایون باد. سلام شد. جناب عالی، جشن وحدت ملی به شما و تمام ساکنان کشور مبارک باشد. با افتخار و ارجگذاری به سیاست دوربینانه و سازنده شما، خصوصا اعلان نمودن 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی، من یک نفر جوان تاجیک تصمیم گرفتم که پیرو و عمل کننده عقیده های پرمحتوای شما باشم، زیرا هر یک سخن شما برای ما جوانان راهنمای روشن و سرچشمه الهام است. هنوز از سالهای نورسیم من از دستگیری ها و راهنمایی های شما استفاده برده، غالب دور جمهوری آزمون علم فروغ معرفت، دارنده عضو حقیقی اکادمی خرد اکادمی ملی جمهوری تاجیکستان، برنده برنامه بین المللی پیشصف، غالب دور جمهوری وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان، جایزه گیرنده دانشجوی سال 2025 و همزمان ختم کننده دانشگاه تکنیکی تاجیکستان با دیپلم اعلا می باشم. محترم جناب عالی، سخنان شما را کشوری که مردم آن بیسواد است، خار و زار و قفا مانده می باشد، هیچگاه از خاطر نمی براریم و کوشش می نماییم که صاحب دانش کامل به طلبات امروزه جوابگو گردیده به وطن و ملتمان صادقانه خدمت نماییم. پیشوای معظم ملت، ما جوانان وعده می دهیم که صاحب دانش کامل به طلبات امروزه جوابگو گردیده، سیاست خردمندانه شما را پیگیری کرده به خلق و وطنمان صادقانه خدمت نماییم. ما با شما هستیم پیشوای معظم ملت. بار دیگر جشن وحدت ملی مبارک باشد. سلامت باشد. این سال ختم میکنی؟ بله. بعد کجا میروی؟ میخواهم بعدی ختم نمودن با زینه ماگیستراتورا در دانشگاه تکنیکی تاجیکستان تحصیلم را ادامه دهم. حتما. از بس که شما اینقدر ذوق به موضوع فنهای دقیق دارید و در اینقدر آزمونهای جمهوری علاقه سزاوار جای خیلی نمایان گشتید، خوانید همه طرف دستگیری میکنید. شرایط های تحصیل خوب است؟ خوب است جناب عالی. مشکلی نداره؟ مشکلی نیست. پدر و مادر چیکار میکند؟ پدرم آموزگار می باشند، مادرم خانه نشینند. در همین ناحیه شغنان؟ در ناحیه شغنان. در دوشنبه در کجا خواب هستی؟ شهر دوشنبه به هجوره. رجب علی رحمان علی همین کس نماینده حکومت در ناحیه شغنان است. نوشته گیر تویش کن. بعد سه خانه گیرین که سلامت باش. بیچاره ها پدر و مادر ها تشویش میکشن که دختراشون با خواندن میرود.
نبینه تربیت چی است اخلاق چی است مرحبا هم صاحب دیپلم هم سواد هم کسب هم هنر این خیلی خوب است حتی تربیت فرزنداشون هم بسیار کمک میرسند خودشان کودکاشان میدونن چیکار کنن از خردسالی سلامت باشید ما نگذاریم آینده که ملت تاجیک گرده کج کند محتاج به دیگران شود سرسان و سرگردان باشد برای این ملت باید باسواد باشد کسب داشته باشد هنر داشته باشد بار دیگر همه شما را تبریک میگویم به این روز تاریخی به شما سلامتی خوشبختی تمام خوشی های زندگی را آرزومندم بگذار خدای تعالی هرچی آرزوی امیدی که در دل نیتان دارین همه را نصیبتان گرداند سلامت باشید خوشبخت باشید یک جا تشکر 27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهر خاروق بنا و آزمایشگاه مؤسسه دولتی نگهداری راههای ماشینگرد ولایت مختار کوهستان بدخشان را افتتاح نمودند. آزمایشگاه در دایره لایحه بهتر نمودن راههای علاقه منطقوی در آسیای مرکزی برامام 4 بنیاد شده مبلغ عمومی آن بیش از 5 میلیون سومانی را تشکیل می‌دهد. 27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهر خاروق بنا و آزمایشگاه مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلگرد ولایت مختار کوهستان بدخشان را افتتاح نمودند. انشاءات مذکور که با تجهیزات معاصر و انفراساختار تکنیکی مطابق با استانداردهای بین المللی بنیاد گردیده است در مغزه تیم شهر خاروق جایگیر بوده همچون مرکز مهم مهندسی و آزمایشی در سطح نگهداری نظارت و رشد راههای منطقه خدمت خواهد کرد. آزمایشگاه در دایره لایحه بهتر نمودن راههای علاقه منطقوی در آسیای مرکزی برامام 4 بنیاد شده مبلغ عمومی آن بیش از 5 میلیون سومانی را تشکیل می‌دهد. بنا از 3 آشیانه عبارت بوده دارای انفراساختار معاصر و شرایط جوابگو به طلبات استاندارد بین المللی میباشد. در آشیانه یکم 11 حجره کاری بر هوا برای کارمندان، در آشیانه‌های دوم و سوم آشخانه و مهمانخانه‌های بر هوا برای مهمانان و کارگران ساخته شده است. امروز در روز وحدت ملی از طرف جناب عالی اساسگذار اصول وحدت ملی محترم امامعلی رحمان برای راهسازان ولایت مختار کوهستان بدخشان برای اداره خواجگی راههای اتومبیلگرد یک بینای 3 آشیانه زمانوی تحفه کرده شد. این بنا دارای 3 آشیانه بوده. در آشیانه یکم 11 اتاق کاری و یک تالار زمانوی، در آشیانه دوم آشخانه و مهمانخانه و در آشیانه سوم مهمانخانه وجود دارد. همین بنا بار اول در جمهوری گفته میتونیم و در ولایت با مرکز رقم کنندگی وزارت نقلیات پیوست بوده. از همین بنا ما میتوانیم همه تکنیکایی که در قلمرو ولایت دارای جی پی اس هستند از همین بنا اداره کرده میشوند و تنظیم در آورده میشوند. در همین بنا با یک مانیتور ثبت کرده شده که وی در همون مانیتور خریطه الکترونی است که در همون خریطه الکترونی آلت را جاگیر شوی بیناهای یاری رسان، جاگیر شوی نقطه های فروش سوزشواری و دیگر موضوعات خطرناک دیده معاین کرده می شود. در اولی بینا مؤسسه باشد با یک آزمایشگاه برای مسئله ساختمان راه و بیناها ساخته شده بود که ما حاضر می توانیم همون مسئله هایی که در ساختمان راه استفاده می شوند از سنجش گذرانیم. با پیشوای ملت اطلاع داده شد که بنای مذکور اولین مؤسسه دارای چنین شرایط سطح بلند در جمهوری به حساب رفته با کارخانه واحد دولتی مرکز رقمی کنونی وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان پیوست کرده شده است.
توسط شبکه یگانه اداره‌کنی رقمی تمام واسطه‌های تکنیکی مؤسسه که با تجهیزات معین کننده موقع محوروی یا خود GPS مجهزند اداره و نظارت می شوند. ضمن معرفی خریطه الکترونی راه‌های ولایت، پیشوای ملت با نوترین اصول‌های نظارت وضع راه‌ها شناس گردیدند. نمایش اینتراکتیوی خریطه نشان داد که کارمندان مؤسسه در وقت واقعی می توانند معلومات درباره حالت راه‌ها، جایگیرشوی بناهای یاری رسان، علامت‌های راه، نقطه‌های خطرناک و قسم‌های آسیب‌پذیر را در حال دریافت نمایند. این تکنولوژی رقمی یکی از موثرترین روندهای اداره و مانیتورینگ راه‌ها در نظام نقلیات کشور به شمار می‌رود. با استفاده از سپردن بنای مؤسسه دولتی اداره خواجگی راه اتومبیلگرد امروز در تالار مجلسگاه مرکزی شدند که در ولایت ما میتونیم تمام رقم کنونی ساحه ولایت عملی نماییم. در همبستگی با کارخانه واحد دولتی مرکز رقم کنونی ساحه راه و نقلیات، مؤسسه دولتی نگهداری اداره خواجگی تمام راه‌های اتومبیلگرد اهمیت بین المللی و جمهوری داشته را اینوентاریزاسیون گذرانده در خریطه الکترونی راه‌ها جایگیر نمود. خریطه الکترونی راه‌ها امکان می‌دهد که استفاده ثمرناک و درست مبلغ‌های بودجتی را تامین نماید. عین زمان از روی سیستم مذکور ما می‌توانیم که تمام راه‌های اهمیت بین المللی و جمهوری داشته که در حدود ولایت قرار دارند از روی نمودشان دیده نمایند. این در این سیستم حالت خوب، میانه و حالت بد راه‌هایی که در حدود هستند نشان داده می شود. اینچنین در مرکز مذکور سیستم معین کننده مهاروی موجود است که تمام تکنیک و مکانیزم های راداری که در مؤسسات دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد شهر و ناحیه‌های ولایت قرار دارند نظارت کرده می شوند و استفاده بری ثمرناک آنها را تامین می‌گردند. با استفاده از چنین شرایط و تجهیزات نو، مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ولایت من بعد می‌تواند به طور ثمرناک در نگهداری راه‌ها تامین بی‌خطری نقلیات و خدمت رسانی سری وقتی به رانندگان و مسافران سهم نظر است گذارد. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن بازدید از امکانیت‌های آزمایشگاه از صفت تجهیزات سنجشی، سطح آمادگی مهندسان و محیط کاری کارمندان اظهار قناعتمندی نمودند. آزمایشگاه به طور دائمی خاک و جسم‌های کوهی و مسائل ساختمانی را پیش از استفاده در راه و پل‌ها می‌سنجد تا صفت راه‌های بلندکوه به طلبات بی‌خطری نقلیاتی جوابگو باشد. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان اثنای بازدید تاکید داشتند که این گونه انشاءات باید نه تنها در سطح ولایت بلکه همچون نمونه ملی مرکز راهسازی در دیگر منطقه‌ها نیز راه‌اندازی شود. سرور دولت به شرکت ساختمانی، مهندسان و لایحه‌کشان و کارمندان سایه راهسازی که در شرایط کوهستان با صداقت و مسئولیت کسبی فعالیت نمونوی دارند اظهار سپاس نمودند و برای باز هم بلند برداشتن صفت کارهای راهسازی دستورهای مشخص دادند. مردم شکرگزار بدخشان و راهسازان ولایت افتتاح انشاءات مذکور را یک قدم بزرگ در راه رسیدن به هدف استراتژی رهایی از بنبست کمونیکاسیونی و تامین رشد استوار منطقه ارزیابی می‌کنند. من همچون یک کارمند جوان مؤسسه دولتی اداره خواجگی راه ولایت مختار کوهستان بدخشان مینه‌داری خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم جناب حالی امامعلی رحمان بیان میکنم که برای مایان چنین بنای زمانوی در روز وحدت ملی تحفه نمودند. در جواب همین غمخواری های اساسگزار صلح و وحدت ملی چنین میگویم که ما در آینده با تمام کوشش از بنبست کمونیکاسیونی برآوردن دولت سهم خود را میگذاریم. به سرور دولت شرایط معاصر داخل آزمایشگاه مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ولایت معرفی گردید. ضمن معرفی امکانیت‌های تکنیکی آزمایشگاه در سمت تحقیق و سنجش خاک و جسم‌های کوهی، اینچنین مسائل ساختمانی که برای بنیاد راه دارای اهمیت بین المللی روشان مرغاب کلمه استفاده می شود به طور مفصل نشان داده شد. این سمت در دایره نقشه‌های استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان و سپارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جایگاه خاص داشته، تطبیق آن به بی‌خطری نقلیاتی و استواری راه‌های کوهی مساعدت می‌نماید. رهبر دولت محترم امامعلی رحمان به مسئولین نگهداری راه‌ها و لایحه‌کشان و پودرچیان دستور دادند که
مسیر راه بین المللی را با استفاده از شرایط سطحی بلند ساخته مورد بهره برداری قرار دهند. زیرا هدف اساسی لایحه بلند برداشتن ثمرناکی تجارت بین سرحدی و استواری به خطرهای طبیعی و بی‌خطری انفراساختار راه‌های علاقه منطقوی در ولایت‌های سوخت و ختلان و ولایت مختار کوهستان بدخشان ارزیابی می‌گردد. همزمان به سرور دولت به طور فاصلوی مراسم افتتاح رسمی یک قطار انشاءات مهم انفراساختاری از جمله کشاده شوی قطعه 13 کیلومتری راه نوسازی شده، دالان 550 متری ضد ترمه و پل ماشینگذار 82 متره در دهه برسم ناحیه شغنان نشان داده شد. معلومات درباره سطح بلند اجرای لایحه، صفت کارهای ساختمانی و اهمیت این مسیر برای رشد اقتصادی و بی‌خطری نقلیاتی به پیشوای ملت معرفی گردید. قطعه نوی راه با سپارش سرور دولت محترم امامعلی رحمان و در دایره نقشه‌های استراتژیکی حکومت جمهوری تاجیکستان در مسیر راه دوشنبه کیولاب درواز خاروغ مرغاب کلمک تاجیکستان را با جمهوری مردمی چین می‌پیوندند مطابق به طلبات زمان معاصر از نوسازی شده است. در شرایط کوهستان دشوارگذر با استفاده از تکنیک و تکنولوژی‌های معاصر ساختمان دالان ضد ترمه و پل ماشینگذار انجام داده شد که در تامین بی‌خطری حرکت نقلیات و رابطه استوار منطقه نقش کلیدی می‌بازد. به گفته مسئولین، آزمایش مسائل ساختمانی و صفت راه توسط آزمایشگاه معاصر نگهداری راه‌های ماشینگرد ولایت پیشکی انجام داده شده است تا که این راه جوابگوی طلبات زمان باشد. مردم سربلند ناحیه شغنان اظهار سپاس و منتداری و توجه خاصه و دستگیری همیشگی پیشوای ملت نموده تاکید داشتند که بنیاد چنین انشاءات مهم انفراساختاری برای زندگی به خطر ساکنان، رشد ساحه سیاحی این منطقه، رونق سودا و رابطه‌های بین المللی شرایط مساعد فراهم می‌آورد. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای بنیاد با صفت دالان ضد ترموی، پل ماشینگذار و تعمیر پوره راه دهه برسم نیز بر راهسازان بهای بلند دادند. باید گفت که لایحه مذکور نمونه واضح سیاست بنیادکارانه حکومت جمهوری تاجیکستان و اقدام پرارزش در سطح تحکیم شرایط راهها، پیوست‌شوی منطقه‌ها و رشد استوار اجتماعی و اقتصادی ارزیابی گردید. 27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به طور فاصلوی 37 کیلومتر راه، 550 متر دالان ضد ترمه و پل ماشینگذار را با درازی 82 متر در دهه برسم دهات سوچان ناحیه شغنان مورد بهره برداری قرار دادند. این قطعه راه دارای اهمیت بین المللی بوده، جزء مهم شاهراه استراتژی دوشنبه کولاب درواز خاروغ مرغاب کلمه به حساب می رود. آن تاجیکستان را با جمهوری مردمی چین توسط گذرگاه سرحدی کلمه می پیوندد. 27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به طور فاصلوی 13 کیلومتر راه، 550 متر دالان ضد ترمه و پل ماشینگذار را با درازی 82 متر در دهه برسم دهات سوچان ناحیه شغنان مورد بهره برداری قرار دادند. امروز در دامن فرشته وحدت در دهه برسم ناحیه شغنان دالان‌های برسم و کپروک با حشمت به استفاده داده شد. ما مردم این دیار گویا که به دنیای نو زیبا و جهان بی‌نظیر وارد شدیم و به چنین به نظر می رسد که محبت خداوند امروز در خانه ما معوا دارد. با پیشوای وحدت آیین و مردم نیک آیین این فرشته زیبا امروز در خانواده ما جای دارد. از نام کل ساکنان دهه برسم، از نام کل ساکنان ناحیه شغنان و از نام تمام آنهایی که در امن را به مشکلات دچار شدند و امروز از تمام مشکلات آزاد شدند، به جناب عالی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان
جهان سپاس. اطلاع داده شد که قطعه راه دهه برسم ناحیه شغنان مطابق به طلبات زمان بنیاد شده است. این قطعه راه دارای اهمیت بین المللی بوده، جزء مهم شورای استراتژیکی دوشنبه، کیلوب، درواز، خاروغ، مرغاب کلمه به حساب می رود. آن تاجیکستان را با جمهوری مردمی چین توسط گذرگاه سرحدی کلمه می پیوندد. با استفاده از تکنیک و تکنولوژی های معاصر و با دستگیری حکومت کشور و شریکان بین المللی، کارهای تجدید راه، ساختمان دالان ضد ترمه و پل ماشینگذار در شرایط مرکب ریلیف کوهی به انجام رسیده، به خطری حرکت نقلیات و ارتباط منطقه ها را تامین می نماید. من از نام تمام ساکنان جماعت دیوت سوچان نوع شغنان با اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت جناب والی محترم امامعلی رحمان برای ساختمان این انشاءات عظیم عصر عرض و سپاس بی‌پایان خود را بیان می‌نمایم. چون که با دستور به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی ما توانستیم در یک مدت کوتاه‌ترین به یکی از هدف‌های استراتژیکی مملکت نائل گردیم، یعنی برآمدن از بنبست کمونیکاسیونی و با دولت ترانزیتی مشرف گردیم. الوطن عرض سپاس برای ساختمان راه اتومبیلگرد دوشنبه در درآمدگاه نوعی روشن. ما از نام جوانان نوعی شغنان یعنی الوطن با غمخوری ها تمام سعی و کوشش خود را به آن روانه می سازیم که برای آباد و زیبا نمودن وطن عزیزمون سهم به اندازه خود را بگذاریم. راه اتومبیلگرد شورای ابریشم یعنی به استاندارد بین المللی مطابق و موافق گردید. یعنی ساکنان ناحیه شغنان و تمام اهالی دهات سوچان ناحیه شغنان به حکومت جمهوری تاجیکستان و به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای دستگیری‌های پیوسته و توجه بی‌نظیر انسان پرورانه نسبت رشد استوار و بهبودی زندگی ساکنان ناحیه شغنان و تمام منطقه کوهستان ولایت سپاس و منتداری بیان می‌نمایند. زیرا سال 2015 در نتیجه رخ دادن حادثه طبیعی راه این موضع زیر آب مانده، رفت و آمد مردم با مشکلی مواجه شده بود. نظر محمد و گلنیسا علی محمدovna آموزگار مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 22 به نام محمد وفا بخایف هستم. با معمار استقلالیت ملت و دولت، نورباری خاندان ملت، جایزه ارجمند جهانی پیشوای عصر 21 محترم امامعلی رحمان از نام کل ساکنان ناحیه و از نام کل مردم بدخشان منتداری خویش را بیان می سازم. به خاطر دلسوزی پدرانه، جانفدایی های قهرمانانه، سیمای رستمانه، عملهای سازنده و برای ساختمان های انشاءات ها از جمله راههایی که امروز عقبه‌هایی که امروز جاودانه برای ما ساخته است، از نام کل مردم جهان تشکر و منتداری خویش را بیان می سازم. محض با سیاست بنیادکارانه حکومت کشور در مدت کوتاه این راه دارای اهمیت بین المللی نوسازی شده. برای بخطری مردم دالان ضد ترموی و الوطن پل ماشینگذار ساخته شد. باید گفت که تطبیق این لایحه نمونه روشن سیاست دولت در سمت همبستگی با مردم، تامین دسترسی به راه‌های بین المللی و تحکیم موقع تاجیکستان در عرصه بین المللی بوده هدفمندانه عملی گردید. بیست ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بینای نوی خوشتر و زمانوی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر خاروغ را مورد استفاده قرار دادند. به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که انشاءات نو دارای 150 حجره کاری برای 300 نفر، تالار مجلس برای 400 نفر و تالار خرد مجلسی می باشد.
27 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои нави хуштар ва замонавии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри хоруғро мавриди истифода қарор доданд. Иншоот дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба хотири фароҳам овардани шароити мусоиди фаъолият барои кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри хоруғ бунёд гардида дорои шароити хуби кору хизматрасонӣ мебошад. бинои ҳукумати шаҳри хоруғ аз зафҳошона иборат буда сохтмони он аз ҷониби дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ бо сифати баланд ва бо риояи меъёрҳои сохтмонӣ анҷом дода шудааст. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки иншооти нав дорои 150 ҳуҷраи корӣ барои 300 нафар, толори маҷлис барои 400 нафар ва толори хурди маҷлисӣ мебошад. бино инчунин бо тамоми инфраструктура аз қабили системаи гармидиҳӣ дар фасли зимистон, таваққуфгоҳ зер истгоҳи барқӣ, китобхонаи анъанавӣ ва электронӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон таъмин буда ҳамаи уҷраҳо тибқи стандартҳои матлуб ҷойзонда шудааст. дар таххона уҷраҳои техникӣ ва амборҳо ба назар гирифта шудааст. ороиши зоҳирии иншоот бо истифода аз тахтасангҳои хоро ва мармар сурат гирифта, намои бино бо истифода аз санъати баланди меъморӣ ва ороиши миллию ҷаҳонӣ зиннат дода шудааст. барои зебу зиннати дохили бино аз кандакориҳои рӯи гаҷ, панелҳо аз навъҳои чӯбҳои қиматбаҳо ва рангҳои аълосифат истифода шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносоӣ бо имкониятҳои бинои нав ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода иншоотро тӯҳфаи арзандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба шаҳри хоруғ дар пешоруи 28-умин солгарди ваҳдати миллӣ ва 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон унвон намуданд. имрӯзҳо ҳамагон шоҳиди он гардидем ки шаҳри хоруғ боз соҳиби як бинои нави замонавӣ гардид ва ин бинои нави мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри хоруғ боз ба як гӯшаи шаҳри хоруғ зебовӣ ва таровати дучандро зам намуд. мо ифтихормандем ва миннатдории самимии хешро ба роҳбарияти олии кишвар, ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки дар арафаи 28-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ барои мо хизматчиёни давлатӣ, кормандони давлатӣ чунин як тӯҳфаи арзишмандеро тақдим намуданд. имрӯз бинои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри хоруғ бо тамоми шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардида барои пешбурди кори хизматчиёни давлатӣ як шароити мусоидеро фароҳам овард. ҷавобан ба ин ғамхорӣ, ба ин дастгириҳои роҳбари давлат, президенти маҳбуби кишвар, мо кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри хоруғ ваъда медиҳем ки фаъолияти кории худамонро беҳтар ба роҳ монда барои рушду нумӯи давлат, барои ободонӣ ва созандагӣ, барои гулгулшукуфии ватани азизамон саҳми арзандаи худро хоҳем гузошт. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид аз бинои нав зикр карданд ки бо истифода аз шароити фароҳам овардашуда кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри хоруғ вазифа доранд ки дар татбиқи ҳадафҳои неки ҳукумати мамлакат, таъмини зиндагии шоистаи мардум, пешбурди корҳои созандагӣ ва ободонӣ саҳми беш аз пеш гузоранд. дар арафаи ҷашни бузурги ваҳдати миллӣ ва ташриф навбатии роҳбари давлат пешвои муаззами миллат ба вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар шаҳри хоруғ бино барои кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри хоруғ бо иштироки бевоситаи роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳ гардид. ин бинои нави замонавӣ ки бо тамоми шароитҳои хуби корӣ ифтитоҳ гардида ва мин баъд тамоми кормандон кӯшиш менамоянд ки барои ободии ватан, барои беҳтар намудани хизмат барои мардум ки ин вазифаи аввалин дараҷа аз тарафи роҳбари давлат барои ҳар як корманди давлат, барои ҳар як хизматчии давлатӣ вазифагузорӣ карда шудааст ва мо кӯшиш менамоем ки дар баробари ин ғамхориҳое ки дар ҳаққи тамоми кормандони мақомот ва сокинони шаҳри хоруғ адо намудааст, мо кӯшиш менамоем ки заҳмат
صنعت خود رو دوچند و دهچند زیاد نماییم. یادآور می‌شویم که با نظرداشت نیاز مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوروغ به بنای زمانوی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سال 2019 برای آغاز بنیاد آن سنگ اساس گذاشته بودند. بنای پیشتر مقامات شهر در کوچه شیرینشاه شاه تیمور به طلبات فعالیت کاری چندان جوابگو نبود. ما بسیار خرسند هستیم که امروز در چنین شرایط مساعد اتاق‌های کاری خیلی برهوا فعالیت می‌نماییم. ما از نام تمام نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوروغ اظهار منتداری صمیمانه خویش را به رهبر دولتمان می‌رسانیم. بگذار در کشور عزیزمان تاجیکستان همه وقت صلح و وحدت حکم فرما باشد. قامت افراختن بنای نو زمانوی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوروغ در یکی از کوچه‌های مرکزی و ماموری ولایت مختار کوهستان بدخشان به آرایش بیشتر شهر خوروغ مساعدت کرده است. 27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهر خوروغ پل ماشینگذار که دو ساحل رودخانه غوند را در موضع‌های شریف آباد و پرینین پیوست می‌نماید مورد بهره برداری قرار دادند. درازی پل 200 متر و پهنایش 10 متر است. در جریان سفر کاری در شهر خوروغ از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان پل ماشینگذار که دو ساحل رودخانه غوند را در موضع‌های شریف آباد و پرینین مرکزی ولایت با هم پیوست نمود مورد بهره برداری قرار گرفت. پل مذکور در دایره مناسبت‌های نیک و دوستانه دو کشور همجوار جمهوری تاجیکستان و جمهوری خلقی چین بنیاد گردیده در از بین بردن مشکلات نه تنها شهر خوروغ بلکه نویه‌ها جهت حرکت منظم نقلیات زمینه با اعتماد می‌گذارد. خلوص شد جنوب اولی هزار رحمت هزار رحمت بسیار فرستنده هستیم یک جا آباد میشه اینقدر کارخانه ها بنیاد کرد بسیار آبادی کردی جنوب اولی ولی با آباد میشه میگم که جنوب اولی در سال یک بار نه 4 بار همین بدخشان ما همین آباد سلام. در مراسم افتتاح این انشاءات نه تنها برای مرکز ولایت بلکه نویه‌های روشقلا و اشکاشم مهم اطلاع داده شد که کارهای ساختمانی در اینجا از 1 یونیو سال 2023 آغاز گردیده. در پیشبرد آنها در برابر پولسازان شرکت چینایی چاینا رود بریج کارپوریشن همچنین مهندسان وطنی نیز سهم باسزا گذاشتند. درازی پل 200 متر بوده، پهنایی آن باشد 10 متر را در بر میگیرد. پل زمانوی با تکیه بر 70 تکیه‌گاه‌ها استوار بوده، با دیوارهای محافظتی و تکیه دیوارها تامین میباشد. فرمایشگر ساختمان وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان بوده. برای انجام پورای کارها مبلغ زیاده از 4 میلیون دلار آمریکایی مصرف گردید. ساختمان این پل در دایره همکاری‌های سودمند حکومت جمهوری تاجیکستان با بانک جهانی مرحله 4 برنامه بهتر نمودن راه‌های علاقه منطقوی در آسیای مرکزی در شهر خوروغ به راه گذاشته شد. قد پل ماشینگذار پنجره‌های آهنی نصب شده از دو طرف راه نقلیات راه‌های پیاده‌گذار در مساحت 220 متر ساخته شده است. برای حرکت باشندگان در این پل از دو طرف انشاءات راه‌های برآمد و فرآمد بنیاد گردیده شرایط مساعد فراهم آورده شده است. این انشاءات بسا مهم برای خواجگی شهر خوروغ با چراغک‌های آرایشی تامین بوده شبانگاهان منظره دلفریب دارد. در مراسم افتتاح پل ماشینگذار پرزیدنت مملکت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ابراز داشت که بنیاد راه و پل‌ها در زمان صاحب استقلالی یکی از سمت‌های مهم فعالیت حکومت مملکت محسوب می‌یابد، زیرا بنیاد راه و پل‌ها اهمیت بزرگ اقتصادی و اجتماعی داشته در بهتر گردیدن سطح زندگی اهالی و رشد اقتصادی مملکت زمینه استوار می‌گذارد. هدف و مقصد این لایحه بلند برداشتن ثمره‌ناکی سودای بین سرحدی بین منطقه‌ای و استواری برای خطرهای حرکت‌های طبیعی و بی‌خطری اینفراستراکچور راه اتومبیلگرد ولایت مختار کوهستان بدخشان میباشد. این اقدام در لایحه برنامه 4 یعنی لایحه بهتر نمودن حرکت‌های را در ولایت مختار کوهستان بدخشان و با دستگیری پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان میباشد و ما از این اقدام بسیار خرسندیم که لایحه زیادتر شوند و رشد اقتصادی
در ولایت مختار کوهستان بخشان بهتر شود. ساختمان پل ماشینگذر در محله شریف‌آباد که برای اقتصادیات و بهداشت زندگی مردم این منطقه خیلی مهم ارزیابی می‌گردد، وسیله بهترین رفت و آمد ساکنان از میان برداشتن حالت‌های تنبشوی در راه‌های مرکزی شهر به حساب می‌رود. با دستور ادارات اساسگذار اصول وحدت ملی، پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بهر بهتر کردن انفراستراکچور نقلیاتی در شهر نوای ولایت و اندیشیدن چاره‌های علاوگی جهت به خطری حرکت وسایل نقلیات در شهر و نواحی ولایت قرارداد بین وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان و شرکت چینی چاینا رود کورپوریشن در دوره برنامه بهتر نمودن راه علاقه منطقوی در عصر مرکزی مرحله چهارم از تاریخ 27 مارس سال 2023 قرارداد به امضا رسیده بود. طبق قرارداد در ولایت مختار کوهستان بدخشان در شهر خاروخ ساختمان کوپروک از بالای دریای غون در موضع سلخوزتکنیک به مسافه 200 متر و پیوسته به آن روی 1.7 کیلومتر در موضع برسیم باشد نوای شغنان سه شد، یعنی دولان ضد ترموی به مسافه 550 متر، کوپروک از بالای دریاچه شوردره به مسافه 85 متر و پیوسته به آن روی 13 کیلومتر در بر میگیرد. بود ذکر کرد که برای ساختمان این انشاءات زیاده از 30 میلیون دلار آمریکایی صرف کرده شده است. سرور مملکت محترم امامعلی رحمان افتتاح پل ماشینگذر را برای حیات اقتصادی ساکنان فعل نیک ارزیابی نموده ذکر داشتند که تاجیکستان با ساختمان و از نوسازی راه و پل‌ها و نقبا مسیرهای دوستی را میان منطقه‌های گوناگون کشور کوتاه نموده برای بهخطری حرکت نقلیات، حمل و نقل مال و کالا شرایط مساعد فراهم آورد. ساکنان از بنیاد و با استفاده دهی پل ماشینگذر اظهار خوشنودی نموده به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان منتداری بی اندازه را بیان داشتند. دوام سالهای صاحب‌سالی کشور و بهتر گردیدن سطح صفت ساکنان کشور با خصوص ولایت مختار کوهستان بدخشان در شهر خاروخ زیاد گردیدن تعداد نقلیات، مشکلات تنبشوی نقلیات در او به میان آمد. با مقصدی به این مشکل روا بخشیدن ساکنان شهر در اساس دستور سپارش‌های بی‌واسطه اساسگذار اصول وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمانov پل کلانترین ماشینگذر در محله دشت پایان تا شریف‌آباد آغاز گردید. این شد برای خواجگی خلق نه تنها شهر ولایت بلکه جمهوری مهم در مدت معین شده اجانب متخصصان داخل و خارج بنیاد گردید. امروز اجانب پیشوای معظم ملت مورد بهره‌برداری قرار داده شد. این اقدام در برابر آسان و سبک گردیدن مشکلات مردم همزمان با آبادی گردیدن گوشه دیار مساعدت می‌کند. ما منتداری صمیمی کل ساکنان شهر و اساسگذار اصول وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می‌رسانند و جواباً به همه این دستگیران رهبر عالی کشور کوشش میکنم من باید میز در آبادی نمونه هر گوشه دیون سامگذاری نماییم. افتتاح پل در پیشروی روز وحدت ملی تحفه ارزشمند است از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان برای باشندگان شهر خاروخ و ناحیه‌های گرد و اطراف مرکز ولایت. 27 ایون президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳри Хорух бинои навбунёди сеошёнаи чойхонаи Хатлонро мавриди истифода қарор доданд. чойхонаи Хатлон дорои меҳмонхонаи замонавӣ буда, дар он 24 ҷойи хоб барои меҳмонону сайёҳон фароҳам оварда шудааст. 27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳри Хорух бинои навбунёди сеошёнаи чойхонаи Хатлонро мавриди истифода қарор доданд. сохтмони иншооти мазкур дар маркази шаҳри Хорух моҳи марти соли 2016 оғоз гардида моҳи июни соли равон ба итмом расонида шуд. бинои навбунёд дар масоҳати умумии 1000 метри мураббаъ дар маркази шаҳр қомат афрохтааст. имрӯз бо шарофати سرور دولت جناب والی محترم امامعلی رحمان چایخانه خطلون که در مرکز شهر خاروخ مرکز ولایت کوهستان بدخشان به استفاده داده شد که در وقت استفاده دادن پیشوای معظم ملت جناب والی اشتراک کرد. این باعث افتخار است که ما صاحبکاران به دستگیری بی‌واسطه جناب والی
به سوی کل مشغول هستیم و به نتیجه خوبم رسیدیم. شکرانه اسویشتگی آرامی، شکرانه سرور دولت جناب عالی امام علی رحمان که ما به نتیجه خوبم رسیدیم. چایخانه ختلان دارای مهمانخانه زمانوی بوده. در آن 24 جای خواب برای مهمانان و سیاحان فراهم آورده شده است. اکنون برابری به استفاده دادن انشاءات اجتماعی و خدمترسانی مذکور 15 نفر ساکنان محلی با کار دائمی تامین گردیدند. راهبر دولت محترم امام علی رحمان از چایخانه که با شکل و عنصرهای ملی در فضای آزاد خوش آب و هوای این طبیعت بهشت‌آسا در بالای دریای پنج ساخته شده است دیده نمودند و به کارهای سازندگی صاحبکاری وطندوست بهای بلند دادند. اطراف چایخانه ختلان را کوههای سربفلک و درختان همیشه سبز طبیعی حسن و تراوت تازه بخشیده است. دریای پنج از لحاظ اکولوژی تازه بوده، دارای دو نمود ماهی کریل و مارینکا می باشد. این امکانیت فراهم می آورد که هنگام استراحت مزاج و مهمانان و سیاحان به ماهیگیری مشغول شده استراحت خود را دوچند کامل نمایند. در همین جا پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان با 100 یتیم کل و شخصان امکانیتشان محدود از شهر و ناحیه‌های ولایت ملاقات انجام دادند. همه شما را فرزندان عزیزم به روز جشن وحدت ملی تبریک و تهنیت میگویم. به شما سلامتی، خوشبختی، تمام نیش خوشی‌های زندگی را آرزومند است. خودت وظیفه ما تربیت کردن، شما را به لایه رسانیدن، به حیات مستقلانه گسیل کردن. خودت دانش‌های خودتان را مکمل گردانید. پگاه باز دانش‌ها و دانشگاه‌های عالمی را هر کس و هنری که ذوق داره او را انتخاب میکنید. خواندنتان در کورس سواد بسیار چیزی هست. زبان‌های خارجی را از خود کنید، کتاب‌های بدیعی خوانید، در آزمون‌های جمهوری فعالانه اشتراک کنید. بیشتر کتاب بدیعی خواندن شخص را سخنور میکند، سخندان میکند، شعوردارکی را وسیع میگرداند. زیغ نمیشوید تا در حالت تنهایی بودن. دانشمند شوید، صاحب کسب و هنر گردید. آینده وطن و دولت خود را باز شما آباد کنید، بنیاد کنید، شایبی کنید. هدف این است. بار دیگر جشن وحدت ملی با شما مبارک باشد. سپاسگزاری خود را برای پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان میرسانیم. ما را تنها نماندند، همیشه غمخواری های خود را میرسانند. امروز روز وحدت ملی برای ما تحفه ها تقدیم کرده شد. در برابر این غمخواری ها ما وعده میدهیم که خواندن خود را دوام میدهیم. زبان های خارجی را خوب از خود میکنیم و برای وطن خود خدمت میکنیم. واخوری راهبر دولت با نفرانی با امر تقدیر از پدر و مادر خود محروم مانده در محور توجه و پشتیبانی قرار داشتن یتیمان و نیازمندان و شخصان امکانیتشان محدود از جانب دولت و حکومت ارزیابی می شود. ضمن ملاقات پیشوای ملت محترم امام علی رحمان تاکید نمودند که حکومت جمهوری تاجیکستان برای تامین شرایط خوب تحصیل و زندگی شایسته آنها پیوسته چاره‌های سری وقتی و ضروری و مؤثر می‌اندیشند. در همین جا از جانب راهبر دولت محترم امام علی رحمان برای یتیمان و شخصان امکانیتشان محدود خانه ایدانه پرناز و نعمت آراسته گردیده و آنها همچنین با تحفه‌های خاطرمان سرفراز گردانیده شدند. تحفه‌ها از سر و لباس، لوازمات درسی، شیرینی‌ها و مبلغ‌های پولی عبارت بود. پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان با مسئولین بابت نگاه و بین خوب یتیمان و برجاماندگان دستور و توصیه‌ها داده نسل نورس را به آموختن دانش، کسب و هنر و زبان‌های خارجی هدایت نمودند. 27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در مرکز شهر خاروغ انشاءات نوبنیاد 6 آشیانه مرکز فرهنگی سودا و شورای اتفاقهای کسبه ولایت را افتتاح نمودند.
27 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маркази шаҳри хорух иншооти навбунёди 6 ошёнаи маркази фарҳангӣ савдо ва шӯрои иттифоқҳои касабаи вилоятро ифтитоҳ намуданд. ساختمان انشاءات مذکور در دایره نقشه چاره‌بینی‌های آبادانی بخشیده به 35 سالگی استقلال دولتی سال 2021 از جانب 5 صاحبکار وطن دوست آغاز گردیده بود. انشاءات با استفاده از مصالح ساختمانی وطنی در مساحت عمومی 643 صد یک زمین با صفت بلند و جوابگو به معیارهای زمان معاصر بنیاد شده است. باعث افتخار و سرفرازی است که ضمن سفر نوبتی پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم امامعلی رحمان به ولایت کوهستان بدخشان بنای نو شورای اتفاقهای کسبه ولایت کوهستان بدخشان با طرح زمانوی ساخته شده به استفاده داده شد. سپاس و منتوری خویش را به سرور دولت محترم امامعلی رحمان برای دستگیری های همیشگی برای فراهم آوردن شرایط مساعد کاری اظهار سپاس می نمایم. اطلاع داده شد که شورای اتفاقهای کسبه ولایت مختار کوهستان بدخشان که در آشیانه دوم مرکز جایگیر است دارای 9 حجره معاصر کاری و تالار مجلسی با 30 جای نشست می باشد. بنای مذکور امروز با اشتراک پیوسته جناب عالی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان به استفاده داده شد. بنایی که امروز ما دیده ایستادیم یکی از بناهای بهترین و خوشروی زیبای دیار بدخشان می باشد. نگفتن نماند که این بنای کهنه‌ترین بود که سالهای 58 پیش ساخته و استفاده داده شده بود و دارای همگی 3 اتاق داشت. دیگر یگان شرایط برای کار موجود نبود. با شرافت استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به واسطه پیشهای معظم ملت و فدراسیون اتفاقهای کسبه مستقل تاجیکستان ما صاحب بنای نو زمانوی با تمام تجهیزات‌های حاضر زمان با تمام چیزهای ضروری که برای اجرای وظیفه‌های خدمتی هست ما دارا هستیم. من منتداری خویش را به جناب عالی پیشهای معظم ملت محترم امامعلی رحمان می‌رسانم. در برابر 4 اعضای شورای اتفاقهای کسبه ولایت باز 20 کارمند اتفاقهای کسبه صحوی، مؤسسه‌های دولتی، جمعیتی و بانکی، نقلیات و خواجگی راه‌ها، فرهنگ، اطلاعات، ورزش و سیاحی، کمپلکس اگرصنعتی ولایت نیز در بنای نوبنیاد با شرایط معاصر کاری تامین گردیدند.
роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо шароиту имкониятҳои фароҳам оварда ба иқдоми соҳибкорони шаҳри Хорух баҳри бунёди чунин як иншооти зебо баҳои баланд доданд. Аснои боздид дар пешайвони бинои муосир ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон намунаи ҳунарҳои мардумӣ муаррифӣ гардид. дар гӯшаи барои ҷалби сайёҳон армуғонҳои хотиравӣ ба монанди ҷӯров ва шероз намунаи сангҳои ороишии Бадахшон ба намоиш ва фурӯш гузошта шуданд. ҳамчунин дар иншооти муосир коргоҳи ширкати хушкори Хорух ки ба истеҳсоли маҳсулоти ороишӣ ва чопӣ бо истифода аз технологияҳои замонавӣ аз ҷумла тайёр намудани шиёру овезаҳо, оро додани дохили биноҳои нав тавассути тайёр намудани нишона, лавҳа, навиштаҷот, ҳарфҳои равшанидиҳанда машғул мебошад, ҷойгир шудааст. имрӯз дар ҷашни ваҳдати миллӣ маркази тиҷоратӣ, маданию истироҳатӣ барои меҳмонон, сайёҳон ва сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо иштироки пешвои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ карда шуда, маркази мо метавонад аз калонсолон сар карда то кӯдаки хурдсол хизмат расонад. мо соҳибкорони ватанӣ ният дорем навъҳои маҳсулоти хотиравӣ ва ҳунарҳои мардумиро низ равнақ диҳем. санъати ҳунармандон бо ҳама намудҳои насоҷӣ ва якҷоя кардани онҳоро ба кор андозем. дар ҷамъият 7 нафар соҳиби ҷойи корӣ шуда, мо соҳибкорони вилоят аз сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти пешбурди иқтисодиёт ва иҷтимоиёти кишвар ҷонибдорӣ намуда доиман сай бар он дорем ки дар роҳи созандагӣ ва бунёдкорӣ мо низ саҳмгузор бошем. ман ҳамчун як соҳибкори дохилӣ аз номи ҳамаи соҳибкорони вилоят миннатдории хишро ба сарвари давлат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. аз ин иқдом илҳоми тоза гирифта кӯшиш мекунем ки саҳмгузор бошем. инчунин дар ошёнаҳои дигари иншооти муосир маркази фароғату истироҳати кӯдакон, кинотеатри хурд барои кӯдакону калонсолон ва қаҳвахонаҳо бо таомҳои гуногуни милливу аврупоӣ пешбинӣ гардидааст. 27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хорух китобхонаи кӯдаконаи вилоятӣ, китобхонаи шаҳрии ба номи Ҳофизи Шерозӣ ва маркази рушди зеҳни сунъиро ба истифода дода ба фаъолияти онҳо шинос шуданд. 27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хорух китобхонаи кӯдаконаи вилоятӣ, китобхонаи шаҳрӣ ба номи Ҳофизи Шерозӣ ва маркази рушди зеҳни сунъиро ба истифода дода ба фаъолияти онҳо шинос шуданд. биноҳои обод гардан хароб, зиборону аз тобиши офтоб, паяфканам аз назм кохи баланд ки аз боду борон наёбад газанд. намирам аз ин пас ки ман зиндаам, намирам аз ин пас ки ман зиндаам, ки тухми суханро парокандаам. дарахти дӯстӣ биншон ки коми дил ба бог орад, ниҳоли душманӣ баркан ки ранҷи бешумор орад. шаби суҳбат ғанимат дон ки баъд аз рӯзгори мо басе гардиш кунад гардун, басе лайлу наҳор орад. дар ин боғ аз худо хоҳад, дар ин пирона сар ҳофиз нишинад бар лаби ҷӯеву сарве дар канор орад. дарахти дӯстӣ биншон ки коми дил ба бор орад. таърих гувоҳ аст ки дар арсаи олам аз ҳадди каюмарс ва ё азрати одам халқе ки силоҳ дошт силаҳдор шуд охир. мо пушти китоб омада та соҳили ин дам. имрӯз китоб
مخزن اسرار هنر شد. امروز کتاب مخزن اسرار هنر شد. از لطف تو ای رهبر و ای شاه معظم، از لطف تو ای رهبر و ای شاه معظم. این شو در دوره استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی و عملی شوی استراتژی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 روی دست گرفته شده از جانب صاحبکار زن موفق گلانور عادلبکова بنیاد یافته است. ما صاحبکاران ولایت بدخشان خرسند از آنیم که با شرافت صاحب استقلالی دولت تاجیکستان با دستگیری پیوسته پیشوای ملت ما صاحبکاری خود را در فضای آزاد پیش میبریم. پیشوای معظم ملت پیوسته ما رو تاکید میکند که نسل نورس رو درست تربیت کنید، چون که آینده ملت از نسل نورس وابستگی دارد و برای آینده نیکی دولت نسل نورس ما باید با سواد و معرفت نوک باشد. مقصد اساسی تشکیل نمودن مرکز ذهنی کتابخانه دولتی و شهری هم هزین عبارت بود. یک بار دیگر از نام خودم، از نام تمام صاحبکاران ولایت بدخشان منتداری خیش رو به پیشوای معظم ملت بیان میکنیم که پیوسته ما رو دستگیری میکند و برای رشد و نمای کار ما شرایط خوب رو فراهم آورده است. بنا در مرکز شهر خوروغ در مساحت عمومی 280 متر مربع با رعایت طلبات شهرداری و شهرسازی معاصر ساخته شده از 5 آشیانه و تخانه عبارت است. به سرور دولت محترم امام علی رحمان اطلاع داده شد که در آشیانه یکم بنا کتابخانه کودکانه ولایتی، قبط دویم کتابخانه شهری به نام حافظ شیروزی و در قسمت‌های بالایی بنا مرکز رشد ذهنی صنعی جایگیر خواهد شد. هر دو کتابخانه دارای تالار خانش، حجره نگهداری کتاب، تالار برای برگزاری محفل‌های علمی و ادبی، کتابخانه الکترونی با دسترسی بیش از 5000 ادبیات بوده با تکنیکی و لوازمات ضروری مجهز شدند. در قسمت علاهیده کتابخانه کودکانه ولایتی گوشه‌های آزمون‌های جمهوریوی از جمله آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است تشکیل شده است که در آن همه ادبیات‌های ضروری برای دوستداران کتاب محفوظ است. زبان‌های خارجی هم می‌خونه. آزمون‌های جمهوریوی اشتراک می‌کنید. شما در جمهوریوی اشتراک کردید. محترم پیشوای معظم ملت، من شانزرزاده کرینا، خواننده صنف 6 گروه انگلیسی مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه برای خوانندگان بالیاقت هستم. من اشتراکچی و غالب آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نامیناسیون خواندن و از یاد کردن آثار ادیبان جهان در سال 2023 غالب آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت از روی نامیناسیون اختراعکاری و نوآوری در سال 2024 اینچنین اشتراکچی و غالب المپیادهای فنی جمهوریوی و بین المللی در برابر علم آموزی به ورزش نیز شق به اندازه دارم. در چندین مسابقه های سطح جمهوریوی و بین المللی از نمود تایکواندو اشتراک نمودم و سزاوار جای اول گردیدم. محترم جناب عالی، ما جوانان و نورسان خوشبخت از آنیم که در دیار بهشتاسا با صلح و ثبات و آرامی عمر به سر میبریم. به شما پیشوای معظم ملت صدقاً وعده میدهیم که این آرامی و ثبات را چون گوهرکی چشم نگاه میداریم، سلامت و سربلند و چون خورشید بهشتاسا همیشه بالای سر ما باشید. محترم پیشوای معظم ملت. سرور دولت محترم امام علی رحمان به همت صاحبکار برای تشکیل چنین پایگاه علم و دانش بهای بلند داده اقدام مذکور را نمونه عبرت ارزیابی نمودند. پیشوای ملت بنیاد و مجهزگردانی انشاءات را با ادبیات ضروری و فعالیت مرکز رشد ذهنی صنعی در مرکز شهر خوروغ را قدم استوار در راه علم و دانش معاصر نیک ارزیابی کردند. باید تاکید نمود که تا امروز مسئولین کتابخانه‌های کودکانه ولایتی و شهری به نام حافظ شیروزی از نبودن شرایط در این سمت و دسترس نمودن ادبیات ضروری مشکلی داشتند. حالا با راهنمایی های سرور دولت محترم امام علی رحمان اینفراساختور ضروری در این سمت تامین گردید. منتداری خیش را به اساسگذار صلح و وحدت ملی
پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جهت تقدیم نمودن چنین یک مخزن بزرگ علم و فرهنگ میرسانم. وعده میدهیم که سیاست خردمندانه پیشوای معظم ملت را من بعد نیز صافدلانه پیگیری خواهیم نمود. ضمن معرفی فعالیت مرکز رشد ذهنی صنعی از جمله تاکید گردید که مرکز با نظرداشت طلبات زمانی معاصر فعالیت داشته با آن آموزگاران صاحب تخصص دانندگان خوب زبانهای خارجی و علمهای معاصر جلب شدند. روی دست گرفتن تدبیر مذکور در اساس عملی نمایی استراتژی رشد ذهنی صنعی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 به حساب می رود که کشور ما در این سمت قدم‌های استوار می‌گذارد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان رشد ذهنی صنعی را در زمان معاصر یکی از عنصرهای جداگانه‌پذیر بابت پیشرفت اقتصادی رقمی نیک و موثر ارزیابی نموده فعالیت ثمره بخش در این جوده را به منفعت معنی داد کردند. گفته شد که محض برای همین سالهای 2025-2030 سالهای رشد اقتصادی رقمی و اینوواسیا اعلان گردیده است که یکی از سمت‌های اساسی آن رشد ذهنی صنعی و همگرایی آن به اقتصاد و اداره‌کنی دولتی میباشد. امروز برای ما بسیار باعث افتخار و سرفرازی است که پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با ما هم صحبت کردند و جهت رشد ذهنی صنعی دستور و مصلحت‌های مفید دادند. تشکیل مرکز رشد ذهنی صنعی در مرکز مأموری بدخشان کوهی شهر خاروغ دستاورد بزرگ در سمت عملی کنی هدف‌های حکومت کشور در راه استراتژی رشد ذهنی صنعی در جمهوری تاجیکستان دانسته می شود. ما کوشش می نماییم که در این سمت بی‌طرف نباشیم و در رشد کشور سهم مناسب و ارزنده خود را گذاریم. ضمن شناسایی سرور دولت به اجرای کارهای سامان یافته بهای بلند داده به مسئولین برای باز هم بهتر نمودن سطح و صفت کار و تربیت درست نورسان و جوانان به علم‌های زمانی معاصر دستور و توصیه‌های مشخص دادند. دستاندرکاران از دستگیری‌های پیوسته رهبر دولت از بخش خصوصی اظهار منتداری کرده در آینده برای سهمگذاری در آبادی کشور اظهار آمادگی نمودند.
27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امومالی رحمان در شهر خوروغ با لایحه ساختمان بیناهای استقامتی بلندآشیانه با مرکز خدمترسانی و تجارتی، توقفگاه نقلیاتی، مهمانخانه و میدانچه ورزشی کودکان که در کوچه شیرینشاه شاه تیمور ساخته خواهند شد شناس شدند. 27 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امومالی رحمان در شهر خوروغ با لایحه ساختمان بیناهای استقامتی بلندآشیانه با مرکز خدمترسانی و تجارتی، توقفگاه نقلیاتی، مهمانخانه و میدانچه ورزشی کودکان که در کوچه شیرینشاه شاه تیمور ساخته خواهند شد شناس شدند. نخست به سرور دولت محترم امومالی رحمان لایحه بنیاد بینای بلندآشیانه خانه‌های استقامتی معرفی کرده شد. اطلاع داده شد که در قبت یکم و دوم بینا مرکز خدمترسانی و تجارتی پیش بینی شده دیگر آشیانه‌های عبارت از خانه‌های استقامتی 1، 2 و 3 حجره‌دار خواهند بود. مساحت زمین و زیر ساختمان انشاءات متناسباً 0.128 هکتار و 1276 متر مربع را تشکیل می‌دهد. لایحه مجمع ورزشی که در زمینه نقشه چرابین‌ها بخشیده به استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی بنیاد می‌گردد، از جانب جمعیت دارای مسئولیتش محدود کاخ مهندسان تهیه شده در مساحت 0.34 هکتار ساخته می‌شود. انشاءات ورزشی دو آشیانه بوده از آشخانه با 20 جای، حجره‌های لباسی وزکنی، حجره مربی، منبر با جای نشست برای 240 نفر و دیگر انشاءات یاری رسان عبارت است. لایحه در سطح خوب به‌گذاری شد، زیرا لایحه بزرگ است و این لایحه تنها نمودهای ورزشی محاربه‌ای را به ذمه می‌گیرد و باید قید کرد که در شهر خوروغ این نمود ورزشگاه وجود ندارد و ما کوشش میکنیم که در مدت 2 سال این ورزشگاه رو ساخته با استفاده سپاریم. لایحه خوب است، زیرا این نمود لایحه رو ما در دیگر منطقه نیز ساخته با استفاده سپاردنی هستیم. در همین جا همچنین به پیشوای ملت محترم امومالی رحمان لایحه مهمانخانه و بینای بلندآشیانه استقامتی معرفی کرده شد. اطلاع داده شد که مهمانخانه با نظرداشت طلبات زمان معاصر ساخته شده از 6 آشیانه و تخانه عبارت خواهد بود. بینای بلندآشیانه خانه‌های استقامتی در کوچه‌های شیرینشاه شاه تیمور و نورعلی بک اتابک از جانب جمعیت دارای مسئولیتش محدود سامان دور با طرح معاصر بنیاد گردیده از مرکزهای خدمترسانی و تجارتی و دیگر شرایط معیشی برای زندگی شایسته عبارت خواهد بود. بنا با نظرداشت طلبات روز ساخته خواهد شد. پس از شناسایی با لایحه انشاءات ساخته شونده، پیشوای ملت محترم امومالی رحمان با تشبثکاران برای اجرای این عمل شایسته اظهار منتداری کرده با آنها برای انجام کارهای ساختمانی دستور توصیه ها دادند. همچنین در این روز سلسله لایحه های انشاءات بنیاد شونده از جمله لایحه تکمیل تحصیلات میانه در ساحه‌های علم‌های طب، تکنولوژی، مهندسی و متماتیک که در اساس سازشنامه گرانتی میان حکومت جمهوری تاجیکستان و بانک آسیای رشد عملی می شود معرفی کرده شد. طور اطلاع دادند طرح مذکور با مبلغ 40 میلیون دلار ایالات متحده آمریکا در 22 مؤسسه تحصیلات همگانی کشور عملی می شود که حالا کار در این سمت با مرام ادامه دارد. لایحه در دوره اعلان شدن 20 ساله آموزش و رشد علم‌های طبیعت شناسی، دقیق و ریاضی تطبیق خواهد کرده شد. لایحه افضلیت‌های خاص خود را دارد چون که در اساس پرینسیپ‌های مکتب سبز ساخته می شود. یکی از اینها این وصل پنل‌های آفتابی می باشد که لایحه را پورا با برق تامین می کند. از طرف دیگر باشد این نظام نو گرمدهی می باشد که تا امروز در مؤسسه‌های تعلیمی وصل نشده است. این خرج برق را در مؤسسه‌های تعلیمی زیاده از 6% کاهش می دهد که این در آینده برای خراجات‌های عملیاتی خود مؤسسه‌های تعلیمی به نهایت تأثیری مثبت خواهد رساند. ضمن معرفی لایحه‌های ساختمان بینای علاوگی در نزد مؤسسه تحصیلات همگانی رقم 2 شهر خوروغ و ساختمان بینای علاوگی با آزمایشگاه‌های زمانوی در ساحه‌های علم‌های طب، تکنولوژی، مهندسی و متماتیک تاکید گردید که انشاءات بنیاد شونده در اساس نقشه چرابینی‌های بهترسازی اینفراساختور در ساحه علم و معارف عملی می‌شود. طبق نقشه همه لایحه‌های معرفی شده با نظرداشت طلبات معاصر بنیاد گردیده در آنها تامین با صفت امکانات‌های مساعد کار و
فعالیت پیش بینی شده است. سرور دولت محترم امامعلی رحمان تاکید داشتند که هر یک بینای بنیادشونده باید در دایره طلبات ساختمانی و شهرسازی اجرا گردیده به صفت کارها اهمیت جدی داده شود تا آنها برای 100 ساله ها به نسل های امروز و آینده خدمت رساند. تشبسکاران برای دستگیری همیشگی به راهبری دولت محترم امامعلی رحمان اظهار منتداری نموده وعده دادند که من بعد نیز در پرتو سیاست سازنده حکومت کشور فعالیت کرده برای رشد و پیشرفت وطن حصه مناسب خواهند گذاشت. بیست ایون президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳудуди парки технологии шаҳри хорух коргоҳҳои истеҳсолии маҳсулоти гӯштӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди неъматҳои помир ва обҳои табиӣ ташнашикани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нарзани помирро ифтитоҳ намуданд. 27 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳудуди парки технологии шаҳри хорух ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди неъматҳои помирро ки маҳсулоти гӯштӣ ва ҳасиб истеҳсол мекунад ифтитоҳ намуданд. коргоҳи технологии неъматҳои помир бо таҷҳизоти муосири истеҳсолӣ муҷаҳҳаз гардида иқтидори истеҳсолии он то 3 тонна маҳсулоти гӯштӣ дар як шабонарӯз мебошад. дар коргоҳ зиёда аз 50 сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва шароити мусоиди корӣ таъмин гардидааст. навъҳои гуногуни ҳасиб ва маҳсулоти гӯштии ин корхона тибқи стандартҳои байналмилалӣ таҳия шуда ба бозори дохилӣ ва дар оянда ба содирот равона мегардад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳи чунин корхонаву коргоҳҳоро барои рушди саноати хӯрокворӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, фароҳамсозии ҷойҳои корӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ муҳим арзёбӣ намуда ба фаъолияти корхона баҳои баланд доданд. ҳамчунин дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон корхонаи истеҳсоли обҳои табиӣ ташнашикани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нарзанпомирро ба истифода доданд. иншооти мазкур бо ҷалби сармояи дохилӣ ва истифодаи технологияи муосири тавлидоти саноатӣ бунёд гардида иқтидори истеҳсолии он дар як шабонарӯз то 3000 шиша оби нӯшокии табииро дар бар мегирад. бо мақсади татбиқи ҳадафи чоруми стратегии мамлакат саноаткунонӣ бо сурати кишвар ва афзоиш додани ҳаҷми истеҳсолоти худӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ дар арафаи рӯзи ваҳдати миллӣ корхонаи нави саноатии истеҳсоли оби нарзан таъсис дода шуд. барои шароит мусоид фароҳам овардан ҷиҳати рушди соҳибкорӣ ва ҳамасола пешниҳод намудани имтиёзҳои нав барои соҳибкорон ва ғамхории ҳамешагии нисбати фаъолияти соҳибкорон ман аз номи худам ва аз номи роҳбарияти корхона ба асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат президент ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон миннатдории хешро баён менамоям. мо кӯшиш мекунем фаъолияти худро хубтар карда дар ободии кишвар саҳми худро бозгузорем. истеҳсоли маҳсулот бо сифати баланд мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ сурат мегирад ва ба бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ равона карда мешавад. корхонаи нарзанпомир ки самти асосии фаъолияташ истеҳсоли намудҳои гуногуни обҳои ташнашикан аст дар доираи стратегияи миллии рушди саноати тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва бо ҳадафи коркарди неъматҳои табиии кишвар аз ҷумла обҳои шифобахш таъсис ёфтааст. дар заминаи оби маъданӣ дорои хусусиятҳои табобатии худ истеҳсоли оби нӯшокӣ ва дигар маҳсулоти солимгардонӣ дар назар аст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати обҳои коркардшуда ва аз ҷиҳати экологӣ тоза баҳои баланд доданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ташкили чунин коргоҳҳои истеҳсолиро бо истифода аз обҳои тоза ба манфиати кор номиданд. рушди соҳаи саноати коркарди обҳои маъданӣ дар Бадахшон ба беҳдошти сатҳи зиндагии сокинон ва афзоиши ҷойҳои кории доимӣ мусоидат менамояд. баробаре ба фаъолият шурӯъ намудани корхонаи нарзани помир 12 сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб
таъмин шуданд. امروز ما خیلی خرسندیم که با پیشوای ملت محترم امام علی رحمان از نزدیک صحبت نمودیم که برای ما باعث افتخار از افتتاح کارخانه آب نرزند برای ما امکانیت فراهم آورد که ما صاحب جای کار دائمی گردیدیم. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки истеҳсоли оби нӯшокии шифобахш дар ин минтақаи кӯҳӣ ки обҳои табиӣ ва маъдании он дар осиёи марказӣ камназир аст иқдоми муҳиме дар роҳи истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва ба бозори ҷаҳонӣ баровардани оби маъдании тоҷикистон аст. ифтитоҳи корхонаи истеҳсоли обҳои нарзандпомир дар шаҳри Хоруғ як қадами дигар дар роҳи саноатикунонаи кишвар ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ буда нишонаи равшани сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад ки тамоми гӯшаҳои Тоҷикистонро ба масири рушду тараққиёт раҳнамоӣ менамоянд. 27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бинои нави истиқоматии 5 ошёна барои хизматчиёни давлатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бино аз 48 манзили истиқоматӣ иборат буда бо усули муосири меъморӣ сохта шудааст ва дорои ҳама шароити зарурӣ барои зиндагии шоиста мебошад. 27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бинои нави истиқоматии 5 ошёна барои хизматчиёни давлатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти нав дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида иқдоми назаррас дар роҳи беҳтарсозии шароити зисти кормандони сохторҳои давлатӣ ва мутахассисони баландихтисоси соҳа арзёбӣ мегардад. бино аз 48 манзили истиқоматӣ иборат буда бо усули муосири меъморӣ сохта шудааст ва дорои ҳамаи шароити зарурӣ барои зиндагии шоиста аст. боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корияшон ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ташриф оварданд ва ин ташрифи ҷаноби олӣ ба 28-умин солгарди яке аз ҷашнҳои муқаддаси давлату миллати мо ҷашни ваҳдати миллӣ рост меомад ки боиси ифтихори бузурги тамоми тоҷикони ҷаҳон аст. дар дораи ин сафари корӣ яке аз иншоотҳои ҷашние ки ифтитоҳ гардид ин хонаи истиқоматӣ барои хизматчиёни давлатӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аст ки ин боиси ифтихор аст. 48 оила имрӯз соҳиби хона шуданд ва ин як тӯҳфаи бисёр арзишманд ва волои роҳбари давлати мо ба хизматчиёни давлатӣ аст ва ин тӯҳфа ва ин хизматҳои шоёни роҳбари давлат аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯз хизмати давлатӣ ва умуман системаи давлатӣ мо яке аз меҳварияти асосии сиёсати дохилии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил медиҳад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз манзилҳои истиқоматӣ ва вохӯрӣ бо сокинон таъкид карданд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша ба ҳифзи манфиатҳои иҷтимоии хизматчиёни давлатӣ ба хусус мутахассисони ҷавон аҳамияти аввалин дараҷа медиҳад. сол то сол баланд гардидани маоши кормандон, таъмини зиндагии арзанда ва дар ин баробар қадрдонии онҳо бо имкониятҳои фароҳамовардаи ҳукумати кишвар дониста мешавад. ман изҳори миннатдорӣ ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои фарзандони мо чунин шароитҳои нағзе муҳайё сохтанд ки ҳамчун як мутахассисони ҷавон кори фаъолията ба сар бурда истоданд. сокинони хуштоле ки имрӯз соҳиби манзили доимӣ гардиданд бо қаноатмандӣ ва ифтихори баланди ватандорӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати кишвар барои дастгирии пайваста ва ғамхориҳои падарона изҳори сипос намуданд. ифтитоҳи бинои нави истиқоматӣ дар шаҳри Хоруғ бозгӯи равшани татбиқи амалии сиёсати адолатпарвар, иҷтимоӣ меҳвар ва инсонсолори пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳсуб ёфта ба таҳкими суботи иҷтимоӣ, рушди кадрӣ ва вусъати ҳаёти муосир дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон такони тоза мебахшад.
ضمن صحبت سرور دولت با صاحبخانه‌ها که در ساحه‌های گوناگون خدمتی دولتی فعالیت دارند تاکید داشتند که در زمان جهانی‌شوی هر یک خدمتچی دولتی را ضرور است که از گذشته دیده مسئولیت بیشتر حس نمایند و به وسیله متحدی و سرجمعی در رشد و پیشرفت کشور حصه‌گزار باشند. انشاءات افتتاح شده نمونه و توجه روزافزون راهبر دولت محترم امامعلی رحمان نسبت به ساکنان کوهستان و خدمتچیان دولتی ارزیابی گردید. شام امروز президент ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тантанаҳои ҷашнӣ бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ дар шаҳри Хоруғ иштирок ва суханронӣ намуданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон سلامت باشید. یک جهان تشکر. هموطنان گرامی، با احساس افتخار و ارزش‌گذاری عمیق و ارزش‌های مقدس صلح و آرامی و ثبات کامل سیاسی در تاجیکستان محبوبمان، کل مردم شریف کشور و همه شما حاضرین ارجمند را به افتخار روز وحدت ملی صمیمانه تبریک میگویم. این صحنه مهم که ما به آن محض به شرافت عقل و خرد و اراده قوی مردم سربلند مملکت رسیدیم. آغاز مرحله نو در تاریخ دولتداری ما گردید. وحدت ملی برای ما نه تنها رمز صلح و آرامی و ثبات سیاسی، بلکه عامل اساسی رشد استوار همه ساحه‌های حیات جامعه و دولت می باشد. در شرایط مرکب جهان امروزه که تهدید و خطرهای گوناگون، بحرانهای ژئوپلیتیکی و ژئواقتصادی و دیگر روندهای پیچیده خاص آن می باشند، نگاه داشتن فضای صلح و ثبات و تحکیم وحدت ملی وظیفه مقدس هر فرد بیداردل و وطن دوست به حساب می رود. ملت فرهنگی و تمدن سازی تاجیک از آغاز تاریخ تشکلیابی خود پشتیبان و ترغیبگری فرهنگ صلح و آیین صلح آفری بود. هنوز 2500 سال پیش شاهنشاه بزرگ آریایی کوروش کبیر در اعلامیه خود که همچون اولین اعلامیه حقوق بشر در جهان شناخته شده است، صلح را از جمله ارزش‌های عالی درجه شمارید است که امنیت بشر را تأمین می‌کند.
ما که وارثان میراث جاودانه یاگان نیکنام خود می باشیم. هنوز بیش از 30 سال قبل فعالیت شبانه روزی را به خاطر قطع جنگی تحمیلی شهروندی و تأمین نبودن صلح آغاز کردیم. زیرا برای ما حفظ استقلال دولتی، یک پارچگی وطن، نجات ملت از پراکندگی و حفظ دولت از خطر نیستشوی مسئله مهمترین و حیاتی به شمار می‌رود. طوری که هموطنان کلانسال و میانسال ما در خاطر دارند، در آن ایام دهشتناک و پرفاجعه قریب 1 میلیون نفر هموطنان ما از ترس جان خود و اهل عائله‌شان به کشورهای دیگر گریزان شدند. یعنی خطر پراکنده گردیدن ملت تاجیک و وابسته به این از خریطه سیاسی جهان نیز شدن دولت تازه استقلال تاجیکان به واقعیت تلخ روز تبدیل یافته بود. ما به میل و اراده و دستگیری و پشتیبانی مردممان و به خاطر از ناامیدی و آوارگی نجات دادن آنها در یک مدت کوتاه قریب 1 میلیون نفر هموطنانمان را به وطن و محل زیستشان برگردانیدیم. این کار را ما برای آن انجام دادیم که ملت ما، مردم ما در بدر دیگران سرسان و آواره و دستیگر و بیچاره نگردند، سرجم شوند، وحدت کنند، دولت صاحب استقلال وطن عزیز خود تاجیکستان و خانه و کاشانه خویش را آباد سازند. اگر ما به این مسئله از دید امروز نظر اندازیم، اهمیت کارهای آن روزها انجام داده‌مان را باز هم بهتر و روشن می‌بینیم. یعنی اگر ما این کار را انجام نمی‌دادیم، تصور کرده می‌توانید که حال و احوال ملت ما و مردمی در کشورهای دیگر پناه برده ما چی می‌شد؟ فکر می‌کنم که شرح مینبعده این موضوع با در نظر داشتی روندهایی که ما حالا در جهان مشاهده می‌کنیم حاجت ندارد. برای همین ما همیشه جانبدار حل مصالحت آمیز، یعنی با راه آسایشته حل و فصل گردیدن هر گونه مخالفت و نزاع‌ها در جهان هستیم. زیرا جوهر فرهنگ ملت باستانی ما را صلح و آسایش و انسان دوستی تشکیل می‌دهد. همدیاران عزیز، در زمینه وحدت ملی برقرار گردیدن امنیت و ثبات به ما امکان داد که برنامه‌های مهمی رشد اقتصادی و اجتماعی را عملی نموده در جاده تطبیق هدف‌های استراتژیمان قدم‌های استوار گذاریم. با شرافت صلح و آرامی و ثبات سیاسی، وحدت ملی و تدبیرهای اندیشیده حکومت مملکت، امروز سطح و صفت زندگی مردممان پیوسته بالا می رود و شهروندان تاجیکستان به خاطر فردای آبادی وطن و آینده درخشان فرزندان و نبیره‌های خود و زحمت سازنده و آبادگرانه مشغولند. حالا حکومت و مردم کشور تمام سعی و تلاش و ذخیره و امکانیت‌های خود را به خاطر عملی سازی هدف‌های استراتژی ملی سفربر
کردند. همچنین باید گفت که به شرافت وحدت ملی و ثبات سیاسی آبروی تاجیکستان صاحب استقلال در عرصه بین المللی روز به روز بالا می رود. جامعه جهانی امروز تاجیکستان را همچون کشوری در حل مسئله های گلوبالی سیاره پیش صف می شناسد، اعتراف می کند و تشبس های آن را دستگیری و عملی می سازد. کنفرانس سطحی بلند دایر به حفظ پیریک‌ها که چند روز پیش در پایتخت کشورمان دایر گردید دلیل واضح این گفته ها می باشد. ما امروز در دایره سیاستی درهای گشاده با همه کشورهای جهان مناسبت‌های دوستانه و متقابلا سودمند برقرار کرده ایم. همدیاران عزیز، حالا تاجیکستان ما در مرحله رشد استوار قرار دارد که یکی از نشانه‌های واضح آن بنیاد راه‌های مطابق به طلبات استانداردهای بین‌المللی میباشد. در رابطه به این میخواهم با افتخار خاطر نشان نمایم که شاهراه‌های نو نقلاتی همچون پیوندگری ساکنان همه گوشه و کناره‌های کشورمان رمز اساسی وحدت ملی به حساب می‌روند. تصور کنید که مردم ما 100 سالها از چنین امکانیت‌های مساعدی رفت آمد محروم بودند که چنین حالت البته به مفکوره و روحیه آدمان به حس نزدیکی آنها و همدیگر فهمی در جامعه بی تأثیر نمی‌ماند. ما امروز افتخار می‌کنیم که از برکت استقلال دولتی و صلح و ثبات کامل توانستیم تاجیکستان 3 پارچه را به یک قلمرو واحد تبدیل دهیم. بنیاد شاهراه‌های زمانوی از جمله توسط حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان که 2 روز پیش یک قطعه اساسی و بسیار مهم آن را در حدود ناحیه‌های درواز و ونج افتتاح نمودیم، حالا تاجیکستان را به کشور ترانزیتی تبدیل داده است. با آغاز رفت آمد توسط این راه یعنی شاهراه قلعه خمونج سرحد روشن که بیشتر 4-5 ساعت را در بر می گرفت، امروز این مسیر را در فاصله 1.5 ساعت طی کردن ممکن است. این عامل یعنی راه‌های زمانوی یکی از شرط‌های مهمترین رشد منظم و استوار کشور و باز هم بهتر گردیدن سطح نیکو احوال مردم مملکت از جمله ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان می باشد. 2 روز پیش همچنین نیروگاه برقی آبی سبزار در ناحیه راشقاله با توانایی 11 میگاوات که با خرج بیش از 700 میلیون سومانی بنیاد گردیده است به فعالیت آغاز نمود. نیروگاه مذکور اقتدار جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان با سرعت ادامه داشته، نیروی اقتصادی دولت تاجیکان و فرهنگ سیاسی ملت تاجیک تحکیم و توسعه یافته ایستاده است. حالا مردم کشورمان عمیقاً درک کردند که استقلال دولتی را تنها با زحمت اهلانه و سازنده، تفکر پیشرفته و جهانبینی معاصر، احساس گرمی وطن دوستی و مسئولیت بلند شهروندی میتوان تقویت بخشید. در شرایط حاضر هر یک فرد خودآگاه مملکت را ضرور است که برای در رویه وطن دوستی و وطن پروری و رسیدن به قدر استقلال و آزادی، صلح و ثبات و وحدت ملی تربیت کردن فرزندان خود یعنی نورسان و جوانان سعی و تلاش ورزد.
ما باید نسل‌های را تربیت نماییم که آینده دولت و ملت را به دوش گرفته امنیت و ثبات و آبادی و پیشرفت وطن محبوبمان را تامین کرده توانند و کار و فعالیت پدران شهرتمند خود دین عینی، باباجان غفورов، شیرینشاه شاه تیمور، نصرت الله مقسوم و صدها بزرگان و فرزانه‌های دیگر را با صداقت به ملت و دولت خویش ادامه بخشند. با امید آینده باز هم آباد تاجیکستان محبوبمان بار دیگر کل هموطنان عزیز، ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان و شما حاضرین ارجمند را به افتخار روز وحدت ملی صمیمانه تبریک گفته به هر یک شما سلامتی و اقبال بلند، خانه آباد، برار و موفقیت و به تاجیکستان عزیزمان آرامی و ثبات و وحدت جاودانی آرزو می نمایم. بگذار وحدت و یگانگی در سرزمین اجدادیمان همیشه روشنگری راهی مردم شریف تاجیک به سوی آبادی و سازندگی و پیشرفت و ترقیات باشد. جشن وحدت و همبستگی مبارک هموطنان عزیز. تا نام به دفتری زمانت مانی، جویی تو همیشه جاده انسانی. از نیت و نیکو پرتوی مهر دلم برفیست اگر هوا شود بارانی، برفیست اگر هوا شود بارانی. صبغت را میز و خوشبو از صفایی وعدت است. روز و شبها نور باران از جلایی است. میرسد بر گوش آواز از سرودی مرغ صبح، دلنشین آواز مرغان از نوایی است. دلنشین آواز مرغان از نوایی وعدت است.
ز جادو قدرتت آباد در ملکی بدخشان شد زمستانش تموز و تیر ماهش نوبهاران شد سرایی سنگ ام از اعتبارش شد سرایی ننگ غمش شادی و رنجش راحت و دشوارش آسان شد دستی بود و در افتاد لعنی در جهان مشهور نگینی شورتش انگشترینی تاجیکستان شد دستی بود و در افتاد لعنی در جهان مشهور نگینی شورتش انگشترینی تاجیکستان شد بودش جان بگذری بگذشتن از موضع نور آباد رهی جانهای مردم را خریدن رای ختلا شد دیاری دامنی گردون و شورت از فلک بگذشت مقامش ام بلند از رتبه صد گریبان شد برای پاسداری نیز امرنگت به دنیا نیست به دولت نام شیری شای شغنانی به گیا شد به وقتی از سفر دیدیم از گرمی دیدارن همه یخشوش چشمی اشکور زوبر و باران شد ز جهد و قدرتت آباد و در ملکی بدخشان شد ز جهد و قدرتت آباد و در ملکی بدخشان شد نظم کائنات کار پودی وحدت است فرد قطره است و خلق رودی وحدت است بر دل و زبان ما درودی وحدت است هستی خلایق از درودی وحدت است تن ز جان جان ز تن جدا نمی شود کو با سکوت هم نوا نمی شود با خصومت و جدل بخا نمی شود خلق به حبیب و پیشوا نمی شود با خصومت و جدل بخا نمی شود خلق به حبیب و پیشوا نمی شود آب و خاک و آتشی وطن یگانه است رنگ و بوی دلکشی چمن یگانه است شور و شوق و نوری انجمن یگانه است همدمی مسیح و هم سخن یگانه است اقتداری قوم از وجودی وحدت است در دل و زبان ما سرودی وحدت است پرچمی وطن زتار و پودی وحدت است بر دل و زبان ما سرودی وحدت است
پرچمی وطن ز تار و پود وحدت است بر دل و زبان ما سرود وحدت است گرد شمعی انجمن بیا یکی شویم منسجم شجاع و تن بیا یکی شویم در زبان و در سخن بیا یکی شویم بهر حفظ این وطن بیا یکی شویم اتحاد ما و تو رموزی وحدت است آفتاب شعله باری روزی وحدت است پرچمی وطن ز تار و پود وحدت است بر دل و زبان ما سرود وحدت است پرچمی وطن ز تار و پود وحدت است بر دل و زبان ما سرود وحدت است پرچمی وطن ز تار و پود وحدت است بر دل و زبان ما سرود وحدت است تمنا میکنم دنیا بماند زمینی صبر و افزار بماند کبوتر در سما باد و پرافشان ستاره در دلی شبها بماند ستاره در دلی شبها بماند فرخنده گشت حالا فیض دیار کشور گلهای بخت روی اندر کنار کشور از فیض وحدتی ما با صوت
خوش و کلامی نکو یک شادی دل هزار بادا از صوتی خوش و کلامی نکو یک شادی دل هزار بادا خواهیم که شمی محفلی دوست کرشید و شامی تار بادا خواهیم که شمی محفلی دوست کرشید و شامی تار بادا در باغ بشر بهار بادا خورم گلی روزگار بادا از سن چمن بلند بلند آهنگ خوشی هزار بادا از سن چمن بلند بلند آهنگ خوشی هزار بادا آهنگ خوشی هزار بادا میهنه کی به جان ما جان است چار فصلش همه گل افشان است باغ‌هایش بهشت انسان است در همه ده تاجیکستان است باغ‌هایش بهشت انسان است در همه ده تاجیکستان است تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی راحتی جان ما هوای وطن کوه و دریای با صفای وطن راحتی جان ما هوای وطن کوه و دریای با صفای وطن شادمانه مخادم و خوشبخت ما در آغوش جان فضای وطن شادمانه مخورم و خوشبخت ما در آغوش جان فضای وطن تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی مثل آبت حیات ما شیرین چنگلستان و بوستان رنگین باشد در روز عید وحدت و صلح کشوری ما بهشت روی زمین باشد در روز عید وحدت و صلح کشوری ما بهشت روی زمین تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی وارثی پاکیان سامانم صاحبی فضل و نور و ایمانم وارثی پاکیان سامانم صاحبی فضل و نور و ایمانم تاجیکستانیان خوش
یک دل و یک جان و تنیم هموطنیم زیبی همه انجمنیم هموطنیم ما که نبود تازه جوان خلق قدیم و کهنیم هموطنیم خلق قدیم و کهنیم هموطنیم یک دل و یک جان و تنیم هموطنیم بیش از این به خاک خود آب و هوای پاک خود و شربتی بهشتی ریشه و برگ و تاک خود دل بدهم دل نکنیم هموطنیم یک دل و یک جان و تنیم هموطنیم دل بدهم دل نکنیم هموطنیم یک دل و یک جان و تنیم هموطنیم خاک رضا این وطن مرد وفا این وطن رمز نشان جاویدان از آریاس این وطن حامی مردی وطنیم هموطنیم یک دل و یک جان و تنیم هموطنیم حامی مردی وطنیم هموطنیم یک دل و یک جان و تنیم هموطنیم فخر کنو کف بیزنیم ریشه میرش بیتنیم هموطنیم هم دیری مردمی بشر پرچمی مهر جیل وگر شهرت ما فزوده است صلح و صفا و زیب و فار تراوتی این چمنیم هموطنیم یک دل و یک جان و تنیم هموطنیم چشمه شعر و غزلیم هموطنیم یک دل و یک جان و تنیم هموطنیم زیبی همه انجمنیم هموطنیم حامی مردی وطنیم هموطنیم یک دل و یک جان و تنیم هموطنیم زمینی سبز دامانم دیاری آبشاری من مکانی باغزاری من قلم روی بهاری من قلم روی بهاری من مراست روی مردم مثل روی گندم مراست روی مردم مثل روی سرایی افتخار جهانی ننگ آر جهانی ننگ آری من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زرنگی پیشوای من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زرنگی پیشوای من پیشوای من سر من است سنگی تو کوی تو است پیکرم دو دید آب میخورد
حسن خانم و درم صدای تو چنگی تو رسد به گوش دل نواز سرای آرزوی من جهانی می پرورم تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زیرنجی عشقای من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زیرنجی عشقای من عشقای من بابام تو کبوترت نشان صلح و وحدت است تمام گوشه های تو قلم رو به محبت است لبای تو به چشم ما لبای بخت و قسمت است زرنجی رهنمای تو نصیب ما سعادت است تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زرنجی عشقای من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زیرنجی عشقای من عشقای من عشقای من عشقای من
سینا یافت ارمان شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستدارم کشورم شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستدارم کشورم در بدخشان تخمی وحدت خنده زده ای خوشا شد وحدتی سان کشورم ای خوشا شد وحدتی سان کشورم پرچمی ناموس دارد روی کار صبحگاه و شامگاه پرچمی ناموس دارد روی کار صبحگاه و شامگاه شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستدارم کشورم شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستدارم کشورم کشورم رفتم سحری دیدن گل‌های بدخشان کردم هوسی چیدن گل‌های بدخشان کردم هوسی چیدن گل‌های بدخشان دیدم بسری کوهی پر از لاله و سمود دیدم بسری کوهی پر از لاله و سمود مانند تو رقصیدن گل‌های بدخشان مانند تو رقصیدن گل‌های بدخشان رفتم سحری دیدن گل‌های بدخشان بردن دل از سینه من نور ز دیدن بردن دل از سینه من نور ز دیدن چون حسن تو خندیدن گل‌های بدخشان چون حسن تو خندیدن گل‌های بدخشان رفتم سحری دیدن گل‌های بدخشان زلفی سیاهی مشک تو بر خاطرم آید زلفی سیاهی مشک تو بر خاطرم آید یک لحظه زیباییدن گل‌های بدخشان یک لحظه زیباییدن گل‌های بدخشان رفتم سحری دیدن گل‌های بدخشان ای کودکی رفته تو را یاد نمودم ای کودکی رفته تو را یاد نمودم از دیدن و یک چیدن گل‌های بدخشان از دیدن و
دوستی بادا و کامی دوستان فرخ و فرخنده شامی دوستان دوستی بادا و کامی دوستان فرخ و فرخنده شامی دوستان حرفی معنی در کلامی دوستان دوستی آمد به نامی دوستان نصف آلا طرز نامی دوستی وحدت آراید مرامی دوستان وحدت آراید مرامی دوستان دوستی بادا و کامی دوستان فرخ و فرخنده شامی دوستان جا به جا پیوند دارد دوستی جانی ما پیوند جانی دوستان در دل و در دیده باشد جایی دوست جاویدان بادا مکامی دوستان در دل و در دیده باشد جایی دوست جاویدان بادا مکامی دوستان دوستی بادا مکامی دوستان فرخ و فرخنده شامی دوستان دوستی دوستان پاینده بود خلقی بعد دوستم رزیده بود دوستان را دوست می‌داریم ما گل براقی دوست می‌کاریم ما اگر بخواهد دوست اختر ز آسمان از برای دوست می‌آریم ما دوستی دوستان پاینده بود خلقی بعد دوستم رزیده بود زندگی با دوست شیرین بود و بس دوست چون عطری ریاحین بود و هست بحری هر یک خلق هر میلاد یقین دوستی ایامی گلچین بود و هست دوستی دوستان پاینده بود خلقی بعد دوست عمر زنده بود ما دل و هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم ما دل و هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم همسایه و همدمی قرینیم یارانی بعد استواریم ما دل و هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم همسایه عطای لایزالیست در سایه هم به اعتباریم ما دل و هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم از جاده دوستی رهی ما ره جانبی دوست می‌سپاریم ما دل و هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم ما وحدت دوست می‌ستاییم در مقدم دوست جان می‌سپاریم ما دل و هوای دوست داریم با مهر و وفا انیس و یاریم تا نقش خیال دوست با ماست ما را همه عمر خود
سرو زیبای من گل رعنای من زار و حیران توی دل شیدای من سرو زیبای من گل رعنای من زار و حیران توی دل شیدای من سودای غمی عشق تو مجنونم کرد این قامت مرزون تو مفتونم کرد حیران جمال چشم جادوی تویم این شعله روی تو جگر خونم کرد سرو زیبای من گل رعنای من زار و حیران توی دل شیدای من همچو گل میخواهم تا این که گل بانی کنم شادی آرزم و پیشی پا ترزانی کنم تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساده تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساده جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم بوسه گرمی محبت بر لبانت میزنم خیش را در آتشی عشقی تو بریانی کنم میکنم تصغیر شعری قلب زیبایت بشر تا که بر تختش نشسته حکم سلطانی کنم تا که بر تختش نشسته حکم سلطانی کنم همچو گل میخواهم تا این که گل بانی کنم شادی آرزم و پیشی پا ترزانی کنم ناز را باید کشید از ناز بویی همچو تو در رأی فرمان تو من خط پیشانی کنم جعفری گفت در به بزمی عاشقان من بینمت گرد تو چرخیدم من رقصی بدخشانی کنم گرد تو چرخیدم من رقصی بدخشانی کنم همچو گل میخواهم تا این که گل بانی کنم شادی آرزم و پیشی پا ترزانی کنم تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساده تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساده جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم همچو گل میخواهم تا این که گل بانی کنم یاران که مرا باغو گلستان وطن است در ملکی دلم مهری درخشان وطن است در ملکی دلم مهری درخشان وطن است دنیای دلم ز مهر دارم گرفت دنیای دلم ز مهر دارم گرفته سرمنزل بختاب شارا
وطن است در ملکی دلم مهری درخشان وطن است درخشان وطن است چارینه که مردی میدان کمک کن وحدت که مرهمی جان کمک کن وحدت که مرهمی جان کمک کن هر کجا باشی در این خاکی وطن حرمتی پیر و جوانان کمک کن حرمتی پیر و جوانان کمک کن سلیمان کمک کن خوشتر از تخت سلیمان کمک کن هر کجای مهروی دور از وطن مهر گرمی تاجیکستان کمک کن هر کجای مهروی دور از وطن مهر گرمی تاجیکستان کمک کن شنه دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست سری خان نشینم زنم عرضه بیا دوست بیا دوست بیا دوست وحدت ایا دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست برایت بگویم در این عید بیا دوست بیا دوست بیا دوست مبارک ایا دوست بیا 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 دوست کی دیدار شنه دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست کی دیدار شنه دوست تاجیک دختران دو تاری دستت زیباست در زیری نوانگاهی مستت زیباست تاجیک دختران دو تاری دستت زیباست در زیری نوانگاهی مستت زیباست با شیوه گل چمن چمن میخوانی آهنگی دلی وطن پرستت زیباست با شیوه گل چمن چمن میخوانی آهنگی دلی وطن پرستت زیباست صدایی دوتا رایت نمایی نگار آید با صوتی هزار آید رنگ بنی سار آید بشنیده تنینش را سازی شکرینش را جانها به خمار آید دلها به قرار آید بشنیده تنینش را سازی شکرینش را جانها به خمار آید دلها به قرار آید اطلس و هم چکن بیزیبت وطنت یک پرده دو تار و یک نوا پیرهنت
هم اطلس و هم چکن زیبت وطنت، یک پرده دوتار و یک نوا پیرهنت. با لحن شکر وطن وطن میخوانی، قربانی ترانه های عشقی وطنت. با لحن شکر وطن وطن میخوانی، قربانی ترانه های عشقی وطنت. صدایی دوتار آید، نوایی نگار آید، با صوتی هزار آید، رنگ بنی سار آید. بشنیده تنی نشرا، سازی شکری نشرا، جانها به خمار آید، دلها به قرار آید. بشنیده تنی نشرا، سازی شکری نشرا، جانها به خمار آید، دلها به قرار آید. بشنیده تنی نشرا، سازی شکری نشرا، جانها به خمار آید، دلها به قرار آید. آهنگی دوتار آید. عرفان پیشوا سکرد از نارک و رامون درخشان پیشوا آفتابی عقل و علم و فضل و عرفان پیشوا سکرد از نارک و رامون درخشان پیشوا
بر فرازی زمین است تو لیبان جهان بر فرازی زمین است تو لیبان جهان با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا اسم اسماعیل سامانی سامان پیشوا زنده سازی اسم عینی اسم میرزا اسم خلق اسم اسماعیل سامانی سامان پیشوا در پناهت ملت تاجیک امان ماند ابد از بناهای زمین و آسمان جان پیشوا در پناهت ملت تاجیک امان ماند ابد از بناهای زمین و آسمان جان پیشوا چهره‌های ماندگار چهره رخشان ترینی تاجیکستان پیشوا یادگار است فطرتی او چهره‌های ماندگار چهره رخشان ترینی تاجیکستان پیشوا آفتابی عقل و علم و فضل و عرفان پیشوا سکرت از نارک و رومان درخشان پیشوا آفتابی عقل و علم و فضل و عرفان پیشوا سکرت از نارک و رومان درخشان پیشوا بر فرازی زمین است تو لیبان جهان بر فرازی زمین است تو لیبان جهان با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا اگر مشکل ترین تفسیر در راهی سخن باشد اگر نوتر به هر ایام تقویمی کهن باشد دلیل از سر بلندی حجتی در انجمن باشد به هر جایی که رنگی اطلس و نقشی شکن باشد همین مفهوم پرمانا اگر پیوندی تن
تن باشد وطن باشد وطن باشد به هر جایی که رنگی اطلس و نقشی چکن باشد وطن باشد وطن باشد اگر از باب یا سایش به هر جایی سخن باشد به هرموزش اگر پیره و جای اهرمن باشد اگر باری گرانه هم سبک بحری بدن باشد اگر جای خسش بردیدگان چون نسترن باشد همین مفهوم پرمانا اگر پیوند تن باشد وطن باشد وطن باشد به هر جایی که رنگی اطلس و نقشی چکن باشد وطن باشد وطن باشد وطن باشد تاجیکستان ابتدایی روشنی ما خانه نوری تو باشد مامنی ما جوهری عقلی تو باشد گوهری جان جوهری عقلی تو باشد گوهری جان جوشنی سبزی تو باشد برتنی ما جوشنی سبزی تو باشد برتنی ما در تو نزدیکم و با تو قوم سامانیم در تو تاجیکم و با تو تاجیکستانیم در تو نزدیکم و با تو قوم سامانیم در تو تاجیکم و با تو تاجیکستانیم تاجیکستان ملک آب و روشنایی جوهری اهلی کتاب و روشنایی اخترت هم پایه نجمیت آرود اخترت هم پایه نجمیت آرود حامی کاری ثواب و روشنایی در تو نزدیکم و با تو قوم سامانیم در تو تاجیکم و با تو تاجیکستانیم در تو نزدیکم و با تو قوم سامانیم در تو تاجیکم
هر ذره خاکت همچو طلا به بهار هر طرف سازم نظر هر سو سراپا به بهار خود بگو من چون کنم وصفت دلم تا تر شود تاجیکستان در تمامی روی دنیا به بهار تاجیکستان در تمامی روی دنیا به بهار ای وطن داران وطن پرنور از اوجی فلک دست و بازوی وطن پرزور از اوجی فلک دست و بازوی وطن پرزور از اوجی فلک بارها پرچم بلند اندر جهان افراخته می تاجیکستان در جهان مشهور از اوجی فلک تاجیکستان در جهان مشهور از اوجی فلک ای وطن ای تاجیکستان زمین دنیا به بها بازولال چشمه ها خونه های سر بلندد قامتی بالای ما وحدتی ما میلتی ما دولتی ما به بهای ای وطن تاجیکستان زمین دنیا به بها ای وطن تاجیکستان زمین دنیا به بها تاجیکستانم گل افشان از بهاری وحدت است تاجیکان در مرز و بومش تکیه داری وحدت است دست دوستی کرد آباد دشت و سرای وطن شار سوی تاجیکستان در کنار وحدت است از صفای وحدتی ما صحبت رامز شد آسمانی روز و شب بر خاک دلار
وعدت رو بکف وعدت از گنجینه سر برتر است هیچ باید کرد وعدت رو بکف وعدت از گنجینه سر برتر است وعدت دیوان چون بهاری کشور است باغ وعدت را سمن چون شکر است وعدت دیوان چون بهاری کشور است باغ وعدت را سمن چون شکر است
این گلبن زیبا از نام اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به اهل هنر تقدیم می گردد. حاضرین محترم، پیش از همه می خواستم که با همه اشتراک داران این چهاربینی فرهنگی سطح بلند مینداری صمیمی خود را بیان کنم. در صحنه صنعتکارا برآمد کردند، لیکن در میدان اکثریت جوانان بودند. من در حیرت ماندم که در یک مهلت کوتاه مثل صنعتکاران کسبی برآمد کردید. بسیار زیبا. من مینداری خود را به صحنه گذارنده و تمام مطربان، صنعتکاران، نوازندگان، اهل ضیا، سرودهای خیلی نو بودن، موسیقی های نو بودن. این خیلی خوب و این چهاربینی از چهاربینی های سالهای پیشین از زمین تا آسمان فرق میکنه. مردم ولایت مختار کوهستان بدخشان صنعتکارای اصیل ویم خطا نمیکنیم. حتی اگر یک هفته مهلت یک چهاربینی فرهنگی میکنن. نیست خانواده که موسیقی نداشته باشد، دایره و رباب بدخشی نداشته باشد، یا رقص کردن نتواند، یا سرود خواندن نتواند. حسن، من از نایه درواز تا نایه راشخاله دیدن کردم. اهمیت دادم به تازگی. خیلی زحمت کشیدیم. تازه آزاده شهر خاروق بینید، مرکز نایه شونان، راشخاله، ونگ، درواز. خیلی باز هم زحمت کشیم. خیلی مهلت کوتاه مانده است. همگی یک سال به جشن تاریخی 35 سالگی استقلالیت دولت تاجیکستان. ما باید از حالا هر یک عائله تاجیک، هر یک عائله، هر کدام ما از بهتر کردن شرایط زیست خود، خانه کاشانه خود، خانه در خود، حولی خود، کوچه و محل خود و دهه و شهر و ناحیه خود را تازه آزاده کنیم. برای پیش از همه خودمان کنیم. ملت تاجیک ملت باستانی است. یکی از ملت‌های تمدن آفر و تمدن ساز است. در همین محفل شبانه نیز شباهت می‌داد. هر کس این چهاربینی برگزار کردن نمی‌تواند. اینقدر چهاربینی با شکوه آماده کردید. من دیدم از سالهای پیش چقدر با انتظام، به نهایت در سطح بلند. این خوب است. اصلا من میبینم که آداب و رفتار و گفتار و جوانان ما مثلا ولایت مختار کوهستان بدخشان کلاً تغییر یافته است. کلاً. اصلا به شما حتی در جهت خانیش هم من تحلیل کردم در 30 سال آخر از همه ختم کنندگان مکتب های میانه 92% ختم کنندگان مکتب های میانه ولایت مختار کوهستان بدخشان با دانشگاه ها، دانشکده های عالی مملکت و خارج کشور داخل می شوند. احسن به شما. انا این است دانش آموختن، علم آموختن. انشاءالله آنها که خواندن صاحبی کسب هم می شوند. خوانید جوانان،
علم آموزید، کسب آموزید، هنر آموزید، زبانهای خارجی را اسود کنید، تکنولوژی اینفورماسیونی را سطح بلند کنید. آینده این دولت، این خانه شماست، وطن شماست. شما باید صاحبی کنید، شما باید بنیاد کنید، سازید. شما باید همچون گهورک چشم امین نگاه دارید. دولت را کی می سازد؟ دولت را متخصص، اختراعکار، معمار، مهندس، عالم، دانشمند، یعنی ملتی باسواد، ملتی صاحب کسب، صاحب هنر. این روز تاریخی است. ببینید روز 27 ما در اینجا با شما قرار داریم، جشن را یک جای جشن گرفته حساب. نقشه های زیادی هست. با انشاءالله ما با شما وامی خوریم، لیکن جشن 35 سالگی را از حالا ایجاد کردن هم بسته‌کارا هم اهل زیا شعر ایجاد کنیم برای جوانان. از حالا خب سناریوهای جشن 35 سالگی را در هر یک محله، در هر یک دهه دوردست باید یک چهارمینی حتما گذرانیده شد. بار دیگر من صدقاً همه شما را به این روز تاریخی جشن وحدت ملی تبریک و تهنیت میگویم. به شما پیش از همه سلامتی، خوشبختی زندگی. خدای تعالی هرچی آرزوی امیدی نیکی که در دل نیتتان دارد همونا نصیبتان گرداند. وطن عزیزمان را صدقاً دوست دارید. با قلبتان دوست دارید. با کار و رفتار خود اثبات کنید. شاهیبی کنید. سازید. آباد کنید. با همه صنعتکاران، با همه اشتراکداران از صمیم قلب برای چنین چهارمینی که تابع کلی مردم تاجیکستان را شاد گردانید منتداری صمیمی بیان میکنم. خوشبخت باشید، آباد باشید، سلامت باشید. جشن وحدت ملی مبارک باشد. زمین زرد و هیشتی من بهیشتی من وطن وطن سریشتی من بقا و سرنوشتی من زمین زرد و هیشتی من بهیشتی من زمینی زرد و هیشتی من بهیشتی من محبتی تو رنگ رنگ شکوفته روی سنگ تو 100,000 آرزو 100,000 رنگ تو دیار شعر و یاسمن نوای تو چشمی اولی خدا رسیده ای به من وطن
خشک بزی من چو جان من عزیز من وطن وطن بهشتی من وطن وطن سیریشتی من بقا و سرنوشتی من زمین زرد و ریشتی من بهشتی من.
در دوره سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستانی بدخشان که به روزهای تجلیل روز وحدت ملی راست آمد در ناحیه شغنان نزدیک به 20 انشاءات گوناگون تعیینات مورد استفاده قرار داده شد که در برابر فراهم گردن شرایط مساعد تحصیل، تأسیس جایهای نوی کاری و تقویت استحصالات همچنین بهر مکمل گردیدن انفراستراکچور کار و روزگار ساکنان نقش مؤثر دارد. همکارانمون در این خصوص گزارش می‌دهند. در حاشیه سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به ناحیه شغنان از جانب نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان در دهات پشور کارخانه استحصال جمعیت دارای مسئولیت محدود میوه‌های شغنان به استفاده داده شد. در این کارخانه استحصالی 7 نفر با جای کار تامین گردیده اقتدار دارد تا 20 تن محصولات کشاورزی را در یک سال کار کرد و بسته‌بندی نماید. اشیای خام یعنی میوه از خواجگی‌های کشاورزی ناحیه خریداری شده وابسته به طلبات از دیگر شهر و ناحیه‌ها نیز دسترس کرده می شود. انشاءات نوی صنعتی دارای 3 خط استحصالی بوده در آن 3 نمود محصولات خشک زردآلو، آلوبالو و سیب در بسته‌بندی زیبا استحصال کرده می شود. در آینده نزدیک با نصب خط نوی تکنولوژی افشوره میوه نیز به راه مانده می شود. در سمت صنعت‌کنونی با صورت مملکت ما صاحبکاران یک کارخانه صنعتی که با کارکرد میوه خشک و بندوبست آن تأسیس دادیم. کارخانه ما امکان دارد در برابر میوه شغنان همزمان میوه دیگر ناحیه‌های دیگر ولایت بدخشان دسترس نموده کارکرد و بسته‌بندی نماییم. ما از دستگیری پیوسته پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان پیوسته برخوردار گردیده با محنت صداقتمندانه در صنعت‌کنونی با صورت مملکت سهم خود را می‌گذارد. کارخانه استحصالی جمعیت دارای مسئولیت محدود میوه شغنان امکان دارد که در برابر میوه خواجگی‌های ناحیه از دیگر منطقه هم میوه را قبول و کارکرد و بسته‌بندی نماید. محصولات استحصال نموده کارخانه خریداران زیاد دارد و در برابر قانون‌سازی طلبات داخلی آینده صادرات آن به راه مانده می شود. در سیخ کارکرد میوه و سبزیجات خیرآور باشد در یک موسم تا 1 تن میوه و سبزیجات کارکرد گردیده افشوره و کنسرو استحصال می گردد. خط تکنولوژی در اساس دستگیری‌های دولتی با بخش خصوصی وارد وصل کرده شده است. فعلا در این سیخ استحصالی 5 نفر با کار جلب گردیده آینده شماره آنها 1 برابر زیاد کرده می شود. در شرایط محل با فعالیت آغاز نمودن کارخانه‌های خرد استحصالی امکان می‌دهد که ساکنان با جاهای نوی کاری تامین و محصولات کشاورزی از تلفیابی پیشگیری کرده شود. در کارخانه خرد جمعیت دارای مسئولیت محدودی بیجندره دهه برجده باشد با استفاده از شرایط و میوه و سبزیجات منبع نوشابه و افشوره استحصال می‌گردد. عین حال 3 و در آینده علاوه باز 4 نفر دیگر به کار تامین می‌گردند. تمام نمود محصولات هم مربا و هم افشرده و هم شربت و اینا را ما همینجا تیار میکنیم. استحصال هم زیاد میشه چون که این استحصال ما یگان انگریدیت ضرورش نیست، تماما تازه. صاحبکاران نیز در نوبت خود برای فعالیت صاحبکاری و دستگیری بخش خصوصی منتداری خود را به حکومت جمهوری تاجیکستان بیان داشته تاکید نمودند که با استحصال محصولات با صفت در صنعت کنونی با صورت مملکت حصه ارزنده می‌گذارند. در حاشیه سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان در دهه دوردست تربت ناحیه شغنان مؤسسه تحصیلات تا مکتبی رقم 4 با نام نور وطن مورد استفاده قرار داده شد. انشاءات تازه بنیاد در زمینه سیاست معارف پرورانه پرزیدنت مملکت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی با سطح و صفت بلند و جوابگو به طلبات ساحه بنیاد گردیده است. بنای مؤسسه تحصیلات تا مکتبی نور وطن از 2 آشیانه و 10 حجره مشغولیت‌های عملی، خوابگاه، آشخانه و دیگر حجره‌های یاری رسان عبارت بوده با دستگاه و لوازمات ضروری مجهز گردانیده شده است. طبق اطلاع مسئولین شعبه معارف قبلا در این منطقه مؤسسه تحصیلات تا مکتبی فعالیت نمی‌کرد و کودکان از تحصیلات تا مکتبی دور مانده بودند. اکنون بعد مورد بهره برداری قرار گرفتن این مؤسسه 70 نفر فرزندان ساکنان 4 دهه اطراف در شرایط مساعد به تعلیم و تربیت تا مکتبی جلب می‌گردند.
اهل جماعتچگی از افتتاح چنین انشاءات مهم ساحه معارف خوشنود گردیده منتداری و صمیمیت خاص خود را بر راهبریت عالی مملکت بیان نمودند. بسا شادیم که در عرفه جشن وحدت ملی صاحب چنین کودکستان زیبا و پرحشمت و زمانوی گشتیم. از نام خودم، از نام تمام ساکنان امین دهه، ساکنان دهه ریوک، دهه سیبزار و دهه تربت منتداری صمیمی خویش را به پیشوای معظم ملت میرسانیم. افتتاح مؤسسه تحصیلات تا مکتبی اختران در دهه چهارم نیز باعث خرسندی ساکنان محل گردید، زیرا تا این مدت در این دهه مؤسسه تحصیلات تا مکتبی فعالیت نمی‌کرد. انشاءات مذکور در زمینه دستور و سپارش‌های سرور دولت محترم امام علی رحمان وابسته به فراگیری بیشتر کودکان به تحصیلات تا مکتبی بنیاد گردیده دارای شرایط خوبی ساحه میباشد. بنا از 4 حجره عبارت بوده در آن 40 کودک به تعلیم و تربیت تا مکتبی جلب می‌گردند که 100% فراگیری تحصیلات تا مکتبی کودکان را در این دهه دوردست تامین می‌نماید. از افتتاح این مؤسسه ساحه معارف که برای رشد و قابلیت ذهنی و جسمانی کودکان و آماده گردیدن آنها به زینه نوبتی تحصیلات مساعدت می‌کند، ساکنان اظهار منتداری کرده بابت سهم گذاشتن در آبادانی محل و تربیت نمودن فرزندان در روحیه و تندرستی و خویشتن‌شناسی هوسمندی خویش را بیان نمودند. همچنین در دهه دوردستی و 20 نیز مؤسسه تحصیلات تا مکتبی 7 ستاره مورد استفاده قرار داده شد. انشاءات تازه افتتاح جهت استقبال شایسته از جشن 35 سالگی استقلال دولتی و فراهمسازی شرایط مساعد تعلیم و تربیت نسل نورس با دستگیری حکومت مملکت و سهم ساکنان محل بنیاد گردیده است. مؤسسه تحصیلات تا مکتبی 7 ستاره از 3 حجره عبارت بوده. من بعد در آن 30 نفر کودکان در شرایط مساعد به تحصیلات تا مکتبی فرا گرفته می شوند. در رسم افتتاح انشاءات مذکور که به تجلیل روز وحدت ملی راست آمد، ساکنان محل با سرور و شادمانی از آن استقبال کرده جهت فراهمسازی چنین شرایط سازگار تعلیم و تربیت فرزندانشان بر راهبریت عالی مملکت اظهار سپاس و منتداری نمودند. ساکنان دهه رحمان آباد نیز روز وحدت ملی را با شادی و نشاط و افتتاح مؤسسه تحصیلات تا مکتبی رنگین کمان استقبال گرفتند. طور خودی آنها ابراز نمودند دهه مذکور نوبنیاد بوده، تا این مدت در آن مؤسسه تحصیلات تا مکتبی فعالیت نمی‌کرد و کودکان از تحصیلات بروقتی دور مانده بودند. از این بعد با مورد استفاده قرار گرفتن مؤسسه تحصیلات تا مکتبی که از 3 حجره عبارت میباشد، فرزندانشان میتوانند در شرایط مساعد به تحصیلات بروقتی فرا گرفته شوند. طبق اطلاع در این مؤسسه 30 نفر کودک به تحصیلات تا مکتبی جلب می‌گردند که 100% فراگیری را تشکیل می‌نماید. همچنین در حاشیه سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان به شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان که به تجلیل روز وحدت ملی راست آمد، در دهه دوردست راژ ناحیه شغنان مؤسسه تحصیلات تا مکتبی دانایک مورد استفاده قرار داده شد. انشاءات تازه بنیاد در زمینه دستور و سپارش‌های سرور دولت محترم امام علی رحمان جهت جلب بیشتر کودکان به تحصیلات تا مکتبی بنیاد گردیده از 4 حجره عبارت می باشد و من بعد در آن 30 نفر فرزندان ساکنان این محل به تعلیم و تربیت بروقتی فرا گرفته می شوند که 100% فراگیری را در بر می گیرد. ساکنان این دهه دوردست از توجه و دستگیری‌های پیوسته راهبریت عالی مملکت اظهار منتداری نموده با افتخار از وطن و وطنداری ابراز داشتند که برای رشد باثبات مملکت، تامین شرایط زندگی شایسته و تربیت فرزندان در روحیه و تندرستی و خویشتن‌شناسی توجه خاصه روانه می‌نمایند. قابل ذکر است که در همه مؤسسه های تحصیلات تا مکتبی افتتاح گردیده بخشیده به روز وحدت ملی به کودکان تحفه های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان تقدیم گردید که شادی و خرسندی آنها را دوچند نمود. در حاشیه سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان به شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان در دهه یومچی جماعت دهات میرزاجان شیرینجانوف ناحیه شغنان بینای نو بنگاه سلامتی با اشتراک نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان مورد استفاده قرار داده شد. انشاءات طبی بهره به معیار مطابق نمودن خدمت رسانی طبی در دهات، بلند برداشتن سطح
اجتماعی و سالمی اهالی از جانب مقامات محلی و ساکنان محل بنیاد شده است. بنگاه سلامتی پس از مورد استفاده قرار گرفتن با تجهیزات ضروری طبی تامین کرده شده برای دهه یومچی جماعت دهات میرزاجان شیرینجانوف ناحیه شغنان که زیاده 892 نفر اهالی در آن اقامت دارند خدمت میرساند. من اقدود و نوگل استقامت کننده ناحیه شغنان جماعت میرزاجان شیرینجانوف می باشم. ما منداری صمیمی مردم ناحیه شغنان را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت کشورمان محترم امام علی رحمان میرسانیم که برای ما چنین بنگاه سلامتی و زمانوی را ساخته به استفاده داده است. شکرانه این دولت، شکرانه این ملت میکنم که در وطنمان صلح آرامی فرما است که ما در فضای صلح و ثبات زندگی کرده ایستاده‌ایم. همزمان در دهه 35 جماعت دهات سوچان ناحیه شغنان نیز بنگاه سلامتی مورد بهره برداری قرار داده شد. ضمن افتتاح آن نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان شرکت داشتند. بنا از جانب مقامات محلی و ساکنان دهات طریق حشر بنیاد شده از 2 حجره معالجوی عبارت است و برای 50 خواجگی خدمت رسانی طبی میرساند. انشاءات‌های مذکور با اقدام و تشبس‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با استقبال جشن مقدس ملی 35 سالگی استقلال دولتی جهت باز هم بهتر کردن شرایط خدمت رسانی اجتماعی به اهالی بنیاد گردیده برای اهالی دهات تحفه ارزنده به حساب می‌رود. در حاشیه سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان به شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان با اشتراک نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان و ناحیه شغنان در دهه دوردست جلاندی ناحیه بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی 51 مورد استفاده قرار داده شد. طبق اطلاع بینای قبلی مؤسسه تعلیمی که بنابر سالیان زیاد فعالیت کردنش فرسوده و به طلبات امروزه تحصیلات موافق نبود، در زمینه سیاست معارف پرورانه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با تشبس مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شغنان از نو بنیاد گردید. انشاءات تازه افتتاح ساحه معارف دارای شرایط مساعد درس آموزی بوده از 4 صنفخانه و 2 حجره کاری عبارت می باشد که برای به پررگی به تعلیم و تربیت فرا گرفتن فرزندان ساکنان این دهات در یک بست بسنده می باشد. اهل جماعتچگی از افتتاح چنین انشاءات مهم ساحه معارف خوشنود گردیده منتداری و صمیمیت خاص خود را به رهبریت عالی مملکت بیان نمودند. بنیاد چنین یک مؤسسه معاصر تعلیمی با تمام شرایط ضروری برای تعلیم و تربیت بیانگر توجه عمیق رشد ساحه معارف به آینده نسل نورس می باشد. اساسگذار صلح وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان در پیام سالانه خیش معارف را اساس پیشرفت جامعه و کفیل آینده ملت شماریده اظهار داشت که ما باید برای نسل نورس شرایط مهیا سازیم تا که آنها در مؤسسه‌های معاصر با صفت بلند تحصیل نمایند. ما گفته‌های سرور دولتمان را سرمشق کار خود قرار داده همین مؤسسه تعلیمی را به یک مرکز علم معرفت و اخلاق حمیده تبدیل دیم. افتتاح بینای علاوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 19 ناحیه شغنان نیز با تجلیل روز وحدت ملی راست آمد. بینای 2 آشیانه علاوگی تعلیمی در ادامه کارهای آبادانی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی بنیاد گردیده از 6 صنفخانه 2 حجره کاری و کتابخانه عبارت می باشد که در آن شرایط مساعد تعلیم و تربیت نسل نورس فراهم آورده شده است. با اطلاع مسئولین شعبه معارف انشاءات مذکور با نظرداشت زیاد گردیدن طلبات به جای نشست قامت افراخته برای به تحصیل فرا گرفتن زیاده از 200 نفر فرزندان 3 دهه اطراف پیش بینی شده است. افتتاح بینای نوی تعلیمی با امکانات وسیع و معاصر علم آموزی در روزهای تجلیل از روز وحدت ملی تحفه خوب گردید برای ساکنان بخصوص اهل آموزگاران و محصلین این ناحیه دوردست کشور. در روز وحدت ملی در دهه بوگان جماعت دهات نواباد خط آب نوشاکی مورد بهره برداری قرار داده شد.
اقدام مذکور در زمینه تشبس‌های سازنده و بشردوستانه سرور دولت محترم امامعلی رحمان بخصوص 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 و تامین ساکنان این دهه دوردست با آب نوشاکی عملی گردیده است. طور اطلاع داده شد خط آب نوشاکی از مسافه 2700 متر توسط قبرهای قطرشان از 70 تا 110 میلیمتر کشانیده شده باعث دسترسی پیدا نمودن 70 خواجگی و دیگر انشاءات دولتی و جمعیتی با آب تازه نوشاکی گردید. با استفاده دادن خط آب نوشاکی که برای هر یک منزل استقامتی دسترس می باشد مشکلات چندین ساله ساکنان را برطرف کرده برایشان تحفه ارزشمند در روز وحدت ملی گردید. منتداری خود را به پیشوای معظم ملت امامعلی رحمان میرسانم که ما ساکنان دهه و 20 طول سالهای دراز به آب نوشاکی نیاز داشتیم و با شرافت پیشوای معظم ملت ما صاحب قبر آب تازه شدیم و همه آنایی که در ساختمان این قبر آذرزمان سهم خود را گذاشتند منتداری خود را از صمیم قلب بیان می نماییم. همچنین در این روز با نظرداشت شرایط مساعد محل در دهات ونقلعه ناحیه شغنان با اقدام صاحبکاران محلی فرمه قطاسپروری به فعالیت آغاز نمود. خواجگی مذکور در نوبت اول برای پرورش 800 سر قطاس پیش بینی شده موافق به سرشمار دارای چراگاه می باشد و این زمان وابسته به طبیعت قطاس که هوای نسبتا سرد را اختیار دارد چاروای پرورش شونده در بلندکوها نگاهبین کرده می شود. فرمه قطاسپروری با مقصد زیاد نمودن سرشمار و تکمیل دادن خصوصیت‌های ارثی و محصولناکی قطاس و به این وسیله تامین نمودن طلبات روزافزون خواجگی‌های دهقانی و اهالی دهات با مال زنده و گوشت معنی داد کرده شد. همچنین در این روز با اشتراک نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان و ناحیه شغنان در دهه ریوک جماعت دهات نوآباد استانسیه برف و ترمسنجی به فعالیت آغاز نمود. انشاءات مذکور با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان بخشیده به اعلان گردیدن سال 2025 همچون سال حفظ پیریخ‌ها تأسیس یافته با دستگاه و لوازمات مهم صحوی مجهز گردانیده شده است. در استانسیه برف و ترمسنجی 13 نفر متخصصان آبشناسی، یخشناسی و آب و هواشناسی به کار جلب گردیده برای پیشبرد فعالیت آنها شرایط سازگار فراهم آورده شده است. فعالیت استانسیه مذکور برای تامین بخطری راهها و ساکنان در فصل زمستان با مقصد پیشگیری از خطرهای طبیعی به مانند بارشات برف و سر زدن ترمه در موضعهای اهالی نشین کوهستان نگرانیده شده است. منطقه نهایت سیلفرو، ترمفرو و اینچنین سیل‌های اساساً سیل‌های گلیسولوژی میگن یا اینکه سیل‌هایی که در نتیجه آبشوی پیرخو که در این منطقه یکی از منطقه‌های سیربرفترین در بدخشان به حساب می‌رود. بنابراین اهمیت اساسی این نجات دادن حفظ اهالی همین منطقه یعنی که حفظ کردن شوراهایی که شهر خوروغ را با مرغوب پیوست می‌کند. با وسعت گرفتن کارهای سازندگی و بنیادکاری طی سالهای اخیر رشد همه سمت و ساحه‌های خواجگی خلق تامین گردیده شرایط کار و روزگار ساکنان و طلبات زمان جوابگو گردیده ایستاده است. ساکنان وطندوست این ناحیه بلندکوه با جانبداری از فضای آسایشته وطن عزیز امروز فعالیت نظررس داشته عزم دارند که به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی نشان دهنده های آبادانی و استحصالات را باز هم بیشتر نمایند. از دستاوردهای ساحه‌های گوناگون ناحیه شغنان همکارانمان گزارش می‌دهند. وسعت نتیجه بخش کارهای آبادانی و سازندگی در ناحیه شغنان شهادت از آن می‌دهد که ساکنان این ناحیه دوردست و بلندکوه دستور و سپارش‌های راهبریت عالی مملکت را سرمشق کار هر روزه خود قرار داده بهر رشد تمام سمت و ساحه‌های خواجگی خلق و در مجموع برای تامین زندگی شایسته خویش صادقانه و هوسمندانه فعالیت می‌نمایند. طی سالهای اخیر محض با شرافت صاحب استقلالی ساکنان این ناحیه بلندکوی مملکت صاحب دهها انشاءات گوناگون اجتماعی، فرهنگی و کارخانه‌های صنعتی شدند که بر رشد اقتصادیات، آباد و خرم گشتن ناحیه و بالاروی سطح زندگی آنها مساعدت نموده ایستاده است.
ما ساکنان ناحیه شغنان شکرانه از آن میکنیم که در چنین وطنی آباد در فضای صلح و آرامی زندگی میکنیم. این همه از برکت صاحب استقلالی و زحمت های پیشوای ملت محترم امام علی رحمان است و ما کوشش میکنیم که سهم خود را در آبادی و پیشروی دولتمان گذاریم. ما ساکنان ناحیه شغنان خود شاهد آن هستیم که روز از روز ناحیه ما زیباتر و آبادتر گشته ایستاده است. تشبس‌های عملی شونده گواهی از آن می‌دهند که ساکنان وطن دوست و آبادگری ناحیه شغنان برای تجلیل شایسته از رویدادهای سرنوشت‌ساز از تمام شرایط و امکانیت‌ها وسیع و مقصدناک استفاده می‌نمایند. جهتی در سطح بلند تجلیل نمودن جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه شغنان تعمیر و از نوسازی و بنیاد 226 انشاءات به نقشه گرفته شده است که الکی 190 عدد آن مورد استفاده قرار داده شده. در دیگر انشاءات بنیاد شونده جشنی کارهای ساختمانی ادامه دارد. تنها در 5 ماه سال جاری 7 انشاءات و در دایره سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان به شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان نزدیک به 20 انشاءات گوناگون تعینات مورد استفاده قرار داده شد. امروز سیمای مرکزی ناحیه شغنان کلاً تغییر یافته به شهرک زیبا و زمانوی و سرسبز و خرم تبدیل یافته است. ساکنان ناحیه شغنان در دایره اقدام‌های سازنده حکومت مملکت مخصوصاً توجه سرور دولت محترم امام علی رحمان با به استفاده دادن انشاءات گوناگون برای تأسیس جایهای نوی کاری و افزون نمودن استحصالات زمینه مساعد فراهم می‌آورند. حالا در ناحیه شغنان 56 مؤسسه تعلیمی، 42 کودکستان، 52 مؤسسه فرهنگی، 55 مؤسسه ساحه تندرستی، 2 مکتب ورزشی، 16 تالار ورزشی، 51 عدد میدانچه‌های ورزشی و 1 حوض شناوری فعالیت می‌نماید که از آن ساکنان به طور وسیع استفاده می‌نمایند. در این زمینه با ساختمان انشاءات مهم اقتصادی و اجتماعی، مکتب‌ها، بیمارخانه‌ها، مرکزهای خدمت‌رسانی، میدانچه‌های ورزشی و دیگر انشاءات تامین کننده شرایط ارزنده کار و زندگی ساکنان با مرام ادامه دارد. با یک باوری کامل من گفتم می‌تونم که در ناحیه شغنان در 33 سال از 56 مؤسسه تعلیمی تا به حالت امروزه 26 مؤسسه از نو ساخته شده، 29 مؤسسه تعلیمی دیگر از تعمیر کپیتالی برآورده شده. در خصوص مؤسسه‌های تحصیلات تا مکتبی که امروز توجه جناب عالی پیشوای معظم ملت به همین طبقه است، در ناحیه شغنان تا به حالت امروزه 2 کودکستان دولتی، 1 کودکستان خصوصی با فراگیری 25 کودک، 2 کودکستان دولتی با فراگیری 60 کودک و 42 مرکز انکشاف بروقته کودکان با فراگیری 657 کودک فعالیت نمودند. تنها در سال 2025 با اقدام پیشوای ملت، سفر کاری پیشوای ملت که در بدخشان از قرار داریم، 6 مؤسسه تا مکتبی ما استفاده داده شد. با جواب غمخوری پیشوای معظم ملت ساحه معارف ناحیه شغنان نیز یعنی در برابر دیگر شعبه‌های معارف و ریاست‌ها در کنار نبوده، اما سال خوانندگان ناحیه شغنان در المپیادهای جمهوری و سطح یعنی بیرون از جمهوری در المپیادهای بین‌المللی اشتراک نموده سزاوار جای نمایان می‌گردند. واقعا هم استقلال دولتی، فضای صلح و آسایشتگی و در این زمینه روند باثبات کارهای آبادانی و سازندگی در همه گوشه و کنار مملکت برای تامین شرایط مساعد کار و روزگار ساکنان مساعدت کرده تاجیکستان صاحب استقلال در عرصه بین المللی موقع شایسته را صاحب گشته است. همه این پیشرفت و شکوفایی‌های بی سابقه میهن را ساکنان از سیاست بابرار و بشردوستانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان، اتفاقی و وطن دوستی مردم این وطن و تاریخ و تمدن عالمگیر نیاگان دانسته پی باز هم پیشرفت آن کمر همت بستند. در برابر وسعت کارهای سازندگی در دیگر شهر و ناحیه‌های تاجیکستان عزیز در جماعت شهرک و دهات دوردست ناحیه شغنان نیز ساکنان با عزم قوی وطنداری و دلگرمی و هوسمندی تام برای آبادانی و سرسبزی هر یک گوشه دیار تلاش می‌نمایند. ما مادران ناحیه شغنان منتداری خود را به جناب عالی محترم امام علی رحمان میرسانیم که ناحیه ما را
آباد و زیباتر نموده است. ما کوشش می نماییم که فرزندان خود را در روحیه وطنداری و تندوستی تربیت نماییم. شغنان ناحیه اگراری است، ولی در اینجا با نظرداشت شرایط و امکانات وسیع بخصوص موجودیت اشیای خام وطنی به ساحه صنعت نیز توجه سال از سال می افزاید. فعلا در ناحیه 31 کارخانه خرد و بزرگ صنعتی فعالیت می نماید که حجم استحصال محصولات در آنها به 33 میلیون و 453 هزار سامانی برابر گردیده است. همین گونه رشد باثبات همه سمت و ساحه‌های خواجگی خلق در ناحیه شغنان ساکنان را به زندگی درخشان و با سعادت روح بلند کرده، هوسمندی آنها را برای تقویت منبع روزگار و کار و فعالیت به مراتب زیاد کرده است. کشاورزان ناحیه شغنان با نظرداشت کم بودن مساحت زمین‌های کارم اساساً توجه را به بلند برداشتن حاصلناکی روانه نموده ایستادند. انتخاب زراعت به منطقه خاص و استفاده تجربه معاصر کشت و پرورش ساحه را افزون نموده است. گزارش حکمت الله نظرزاده. با همین اصول از هر بیخ توتی حاصل دهنده در ناحیه شغنان تا 50 کیلوگرمی خشک آن را میگیرند. نهال درختان توت در ساکنان ناحیه شغنان تاکیدهای پیوسته و دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را که پیش از همه فراگیری درست به راه ماندن استفاده عاقلانه زمین و تامین هرچه بیشتری مردم با مواد غذایی استحصال خودی عموماً اندیشیدن چاره‌ها به خاطر تامین امنیت عضوقواری کشور میباشند سرمشق کار خود نمودند. برای محصولات خواجگی قشلاق همچون کارتوشکا، سبزی، پیاز، کرم و کدو من زمین خود کش میکنم. برای زمستان به خود ذخیره میکنم. از بازار یگان چه خرید نمیکنیم. همین ذخیره برای زمستان بسنده است. برای زمستان ذخیره میکنیم. همین 30 بانکه پامیدور. با همین ذخیره زردآلو و گیلاس و همین 40-50 بانکه را ذخیره برای زمستان میکنیم. استفاده زمین و روانه‌کنی تمام امکانات وسیله مهمی گرفتن حاصل فراوان و تامین طلبات بازار داخلی با مواد نیازی اول باقی میماند و ساکنان ناحیه شغنان در شرایط زود تغییر یابنده جهان معاصر زمین را منبع مهمی تامین نیازهای روزگار که مساحت زمین‌های کارم خیلی کم است احتیاطکارانه و پرثمر استفاده میبرند. ما دستور و سپارش‌های پیشوای معظم ملت هر یک پارچه زمین را استفاده برده هستیم. بازار ما اساساً از محصولات کشاورزی خودمون بازار پر کرده هستیم. اساساً کارتوشکا، پیاز، پامیدور، بودرینگ، سبزی بازار تامین کرده هستند. همین زمین استفاده برده تا به بهار همین محصولات خودشون میبرند. دیران موندگی یک وقت پرتوفتگمون حاضر نو کش کرده هستند. بگم که دو چند فایده گرفته هستند خطا نمیکنم. تجربه ساکنان اوید به مدنیت استفاده بر زمین بهتر گردیده همساله با وسیع به راه ماندن کشت حجم استحصال محصولات کشاورزی را زیاد نموده ایستادند. عین حال کارتوشکا و دیگر سبزوات نشأونمای خوب دارند. بنابراین ساکنان ناحیه شغنان حالا در صحرا سرگرم کارند. از صبح زمین زندگی سر میبریم. شرایط همه چی هست از طرف دولت و حکومت نور منالی تامین کرده میشن. با شرافت پیشوای معظم ملت که این زمین رو خواجگی دهقانی به تقسیم کرده خلق هم وقت کوشش میکنه در اختیار خلق است چی که از دست خلق میبرد خود تامین میکنه. اون شرایط اگر چیز مشکل نیست. نسبت به سالهای پیش که او تکنولوژی و زمان کسب برای پیش بردن زراعتکاری خواجگی کشلوق مردم همین چیزها را از خود کرده است. اصولناکی زیاد شده است. نتیجه راهنمایی‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و تجربه در منطقه‌های کوهستان و اقلیمش سرد نشان داد که زیاد کردن محصولات کشاورزی در حقیقت امکان پذیر است.
дар ноҳияи шуғнон масоҳати заминҳои корам сол аз сол зиёд гардида, заминҳои бекорхобида ба гардиши кишоварзӣ ворид мегарданд ва дар ин замина ҷойҳои нави корӣ ба вуҷуд меояд ки ин ҳолат ба беҳтаршавии сатҳи зиндагии сокинон мусоидат намуда истодааст. раҳмат ба пешвои миллат бо давои софу беғубор амонӣ ҷаноб оли пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатии худ гуфтанд ки аз заминҳои наздиравлигии худ оқилона истифода баред, дар замин кор кунед, нағз кор кунед ва аз вай ҳосили фаровон бояд бигирем. мо иқдоми пешгирифтаи пешвои муаззами миллатро гирифта ҳамин корро пеш мебарем. дастур раҳнамоии пешвои миллат барои пешбурди зиндагии ҳар яке фарди тоҷикистонӣ аст ва раҳнамоӣ мекунад. масоҳати боғҳо дар ноҳия бошад сол аз сол зиёд мешаванд. истифодаи мақсадноки замин дар ҳар як оила ба як амали ҳатмӣ ва маъмулӣ табдил ёфтааст. сокинони ноҳияи шуғнон ба истифодаи оқилонаву самараноки замин аз ҷумла заминҳои назди ҳавлигӣ низ ки манфиату самаранокии ин амал солҳои охир дар фаровонии бозори истеъмолӣ равшан дида мешавад, диққати аввалин дараҷа медиҳанд. дар шароити мо хеле дарахтҳои инҷо зардолу мутобиқ аст. себои зимистона бисёр дорем. барои захира бисёр мо мекунем. гармборо мемонем то бор моро таъмин мекунад. 5-6 линча тута хушк мекунанд. ваям истифода мебарем. чормағзам мехел аз як дарахт ягон 6-7 линча мегирем. сокинони ноҳия аз ҳисоби ҳосили замини назди ҳавлигиашон ҳамасола консерваю мураббо ва афшураву меваҷот омода намуда барои давраи тирамоҳу зимистон захира месозанд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда, кишоварзонро бо фароҳамсозии имконияту заминаҳо ва пешниҳоди имтиёзу сабукиҳо ҳамаҷониба дастгирӣ менамоянд. бо ташаббуси пешвои муаззами миллат ба ҳар як сокини деҳот заминҳои назди ҳавлигӣ ва барои киштукор ҷодо карда шуд. имрӯз сокинони ноҳияи шуғнон низ сиёсати сарвари давлат оид ба таъмини амнияти озуқаворӣ ки яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар ба ҳисоб меравад дар амал татбиқ намуда истодаанд. дар бунёди боғҳои нав ва ба заминҳои корам табдил додани заминҳои бекорхобида таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир менамоянд. замини худро киш намуда кӯшиш менамоянд ки ҳосили кишти заминҳоро барои 2 сол захира намоянд. имсол низ дар натиҷаи дастрас намудани тухмиҳои баландҳосил ва нуриҳои маъданӣ сокинони ноҳияи шуғнон ба гирифтани ҳосили дилхоҳ умед доранд. картошкара агар 3 ҳисса корам аямон 3 ҳисса барои зимистон қариб 10-15 линча чӣ мекунам захира мекунам. сабзиам барои зимистон ягон 10-12 линча захира мешавад. 10-12 линчаам пиёзам захира карда мешавад аз барои зимистон. 60 дона каду мегирем аз замини худ. барои зимистони басанда аст. аз бозор ягон маҳсулот кишоварзӣ ман харид намекунам. аз ҳамин замини наздавлигии худ ҳамаша истифода мебарам. хайли лӯбиёгаам дар замини худ киш мекунем. барои 2-3 сол барои худ захира мекунем. кишоварзони заҳматписанду меҳнатдӯсти ноҳияи шуғнон бо истифода аз шароити мусоид ва оби фаровон кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки тамоми дастуру роҳнамоиҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар самти истифодаи босамари замин таъмин намуда дар баробари фаровонии дастурхони худ то қадри имкон маҳсулоти зиёдатиро ба бозор пешниҳод намоянд, ғановати бозорро таъмин созанд ва дар таъмини яке аз ҳадафҳои стратегӣ амнияти озуқаворӣ саҳми бештар гузоранд.
در دایره سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان در برابر دیگر افتتاح انشاءات جشنی و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان در محله ناصر خسرو شهر خاروق مؤسسه تحصیلات تا مکتبی خصوصی سفینه دانش مورد استفاده قرار داده شد. انشاءات مذکور در زمینه سیاست معارف پرورانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با اقدام صاحبکار محلی شکوفه مزرابا و بنیاد گردیده برای فراگیری تا 80 نفر کودک به تحصیلات تا مکتبی پیش بینی شده است. بنابر سال از سال زیاد گردیدن نفوذ اهالی طلبات در این محل با چنین مؤسسه زیاد گردیده بود و اکنون با مورد استفاده قرار دادن مؤسسه تحصیلات تا مکتبی خصوصی سفینه دانش که دارای شرایط خوب تعلیم، تربیه و برگزاری مشغولیت‌های عملی میباشد، امکان فراهم می‌آورد که فراگیری کودکان در این محل با تحصیلات تا مکتبی 100% تامین گردد. به همین مانند با نظرداشت زیاد گردیدن طلبات به فراگیری تحصیلات تا مکتبی کودکان در محله بایان شهر نیز مؤسسه تحصیلات تا مکتبی چقان مورد استفاده قرار داده شد. این کودکستان در زمینه دستور و هدایت‌های پرزیدنت مملکت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و ادامه کارهای آبادانی و سازندگی با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی با تشبث صاحبکار محلی نیسا میرزایه و قامت افراخته در آن شرایط معاصر تعلیم و تربیه تا مکتبی فراهم آورده شده است. در این مؤسسه تازه بنیاد برای به تحصیلات بروقتی فرا گرفتن 50 کودک 7 نفر متخصصان به کار جلب گردیدند. مسئولین نقشه دارند که در آینده برای باز هم بیشتر فرا گرفتن کودکان این محل به تحصیلات تا مکتبی دایره فعالیت خویش را باز هم وسیع نمایند. همچنین در این روز در محله خاروق بالا نیز مؤسسه تحصیلات تا مکتبی خصوصی ستارچه مورد استفاده قرار داده شد. این کودکستان با جانبداری از سیاست معارف پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با تشبث صاحبکار محلی بختیار اویدا تأسیس یافته دارای شرایط معاصر تحصیلات تا مکتبی می باشد. در مؤسسه مذکور برای به تحصیلات تا مکتبی فرا گرفتن 50 کودک 9 نفر متخصصان به کار جلب گردیدند. حجره‌های مشغولیت‌های عملی و میدانچه نزد مؤسسه با لوازمات ضروری موافق به ذوق کودکان مجهز گردانیده شده است. در اساس دستور پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان که یعنی در جایی که زیاده از 100 خانواده یعنی زیاده از 1000 اهالی باشند در همون جا باید کودکستان ساخته به استفاده داده شود و از همین لحاظ ما تصمیم گرفتیم که در محله خاروق که زیاده از 9000 اهالی هستند کودکستان استورچه را مورد استفاده قرار دهیم. در اینجا علاقه 50 کودک به تحصیل فرا گرفته شده 8 نفر کارمند با جای کار دائمی و معاش خوب تامین گردیدند. انشاءات افتتاح گردیده در سمت تحصیلات تا مکتبی امکان فراهم می‌آورد که مرحله به مرحله فراگیری پوره کودکان به تحصیلات بروقتی تامین گردد. باغ فرهنگی فراغتی شهر خاروق از جمله مکان‌های دیدنی و دوست داشته ساکنان و مهمانان محسوب می‌یابد. هوای خوب و گل و بوته‌های معطر به هر نفری ورود باغ گشته حضور و حلاوت می‌بخشد. جزئیات بیشتر در گزارش قربانزاده. وحدت ملت شعارم، خاطر آسوده دارم. هر کجا پا میگذارم در کنارت مادر جان، تاجیکستان تاجیکستان. چون فریضه صدها نفر را مشاهده کردیم که از فضای امن و آسایش میبالند و حفظ استقلال و وحدت را با متحدی خویش اطراف پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مرام در حیات و روزگار خود میدانند. ما هم باید از یک گریبان سر برآورده در کنار پیشوای خود باشیم تا وطن خود را آباد و زیبا گردانیم. ثبات وطن در واقع نشاط و شادمانی هر نفر را که این شام از باغ فرهنگی فراغتی چورباغ در شهر خاروق دیدن می‌کردند افزون ساخته است. پاس و حفظ و استوار نگاه داشتن این نعمت استقلال و آزادی از جانب ساکنان صالح‌ترین عمل‌های انسانی عنوان می‌شود. ما باید شکرانه کنیم که چنین یک دولت آباد، آزاد، آسایشته داریم. چنین دولت آباد و آسایشته را بسیار ملت‌ها
آرزو میکنند. فضای ادانه در باغ فرهنگی فراغتی چهارباغ امروز نیز چون دیگر روز و شبها مشاهده می‌گردد. هوای خوب و شرایط مساعد باغ برای خرد و بزرگ حلاوت فضا بود که این حالت در چهره هر نفر واضح مشاهده می‌شود. همه این پیشروی ها، همه این آبادکاری و آبادانی ها، زحمت های شبانه روزی اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملتمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می باشد. چون این لحظه های خوش با دنیای رنگین کودکان حضور و حلاوت را باز هم افزون می سازد. دریافت مکانی مساعد برای مشق و تمرین در حدود باغ با تشکل طرز حیاتی سالم و در روحیه خوب کمال یافتن نورسان زمینه فراهم می‌آورد. نشاط و شادمانی مردم در همه گوشه و کنار بدخشان چون دیگر مناطق جمهوری شاهد استقلال و آزادی و رسیدن به قدر این نعمت بزرگ رسالت هر یکی ماست. قربان زاده خل محمد دولتوف، معروف عبدالله، شهر خوروغ، اخبار. بینندگان گرامی، در همینجا نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام میرسد. با شما زندگی آباد و آسایشته را تمنا داریم. سلامت باشید. ملت تاجیک از مسیر تاریخ تا به دوران نوین ملت صلحجوی و تمدن‌آفر شناخته شده. فرزندان برومندش با جانثاری و تلاش‌های همیشگی با حفظ و رشد ارزش‌های انسانی شهرت جهانی ملت تاجیک را حفظ نمودند. اجداد تاجیکان توانستند که با شکل دهی وحدت و اتفاق، انسان دوستی و انسانگرایی عنوان تمدن ساز را صاحب گردیده بین قوم و خلقیت‌های گوناگون دولت‌ها و امپریاهای جهانی را برپا سازند که در دوران طولانی تاریخ از جنگ و کشمکشی‌ها و خونریزی و قتل و غارت دور بودند.